با سلام به شما بینندگان عزیز، کیوان جاوید هستم. خیلی خوشحالم که مجدداً بعد از یه چندی ماه تأخیر با شما هستم، با شما برای مبارزه علیه حکومت اسلامی، با شما برای برقراری یک جامعه آزاد و انسانی. امیدوارم که تو این برنامه شرکت کنید، مثل همه برنامه های دیگه، مثل برنامه های داغ کانال جدید، مثل همه روز مبارزه‌ای که دارید علیه حکومت اسلامی سازمان میدید. موضوع برنامه رو که میبینید، موضوع سیستم قضایی حکومت اسلامی جنایتکارانه است. کسی نیست تو ایران زندگی کرده باشه و عمیقاً با این حرف ما همبستگی نداشته باشه، احساس عمیق نکنه که ما داریم سر چی حرف میزنیم، سر کدوم قانون حرف میزنیم، سر کدوم دستگاه قضایی حرف میزنیم، سر کدوم سیستم داریم تو این جامعه حرف میزنیم. یک سیستم عشیرتی عقب مونده اسلامی علیه مردم، تماما علیه مردم. و این روزا هم حتما مسئله ریحانه رو میدونید، دختر جوانی رو که حکومت اسلامی تا پای چوبه دار برده، هنوز زندگیش معلوم نیست، گذاشته زندگیش رو دست خانواده مقتول که اونا تصمیم بگیرن که آیا این زن میتونه زندگی بکنه یا نه. کاملا بر اساس قصاص که تو دنیا بی‌آبروه، که تو دنیا کسایی که اینو به اصطلاح به عنوان دادگاه و اونا رو به عنوان قاضی و دادستان قبول دارن یا میشناسن، اصلا خنده داره توی دنیا که کسایی اینا رو به عنوان دادستان و قاضی آدم به رسمیت بشناسه. اینا جنایتکارن که باید تو دادگاه‌های بین‌المللی اتفاقا خودشون محاکمه بشن. اما ما حمید تقوایی رو داریم. اجازه بدید ما اول با حمید تقوایی تماس بگیریم در مورد اتفاقا بیانیه‌ای که حزب کمونیست کارگری علیه همین سیستم قضایی ضد انسانی که تو ایران حاکمه صادر کرده. من اجازه بدید با حمید تقوایی تماس بگیرم، یک لحظه بهشون زنگ میزنم. بله، اجازه بدید تماسم من با حمید تقوایی برقرار بشه. بله، دارن. بله، فکر میکنم حمید تقوایی رو خطند. حمید تقوایی، خیلی خوش اومدید به برنامه ما. خیلی متشکرم، با سلام به شما و به بینندگان عزیز این برنامه. بله حمید تقوایی، ما برنامه امروزمون در واقع به مسئله سیستم قضایی جنایتکارانه جمهوری اسلامی میپردازه و در سایه همین به اتفاقاتی که این روزا در ایران هم هست. اما سوالی که ما از شما داریم، نظرتون در رابطه با سیستم قضایی جمهوری اسلامی چیه؟ چرا شما اینو به رسمیت نمیشناسید؟ و جدیداً حزب کمونیست کارگری بیانیه‌ای هم علیه همین سیستم قضایی حکومت اسلامی داده. نقد شما به این سیستم قضایی که در ایران حاکمه چیه؟ بفرمایید. اگر بخوام خیلی خلاصه بگم، این است که این سیستم قضایی در مورد جوامع امروزی و اصلاً مقوله شهروند و شهروندی نوشته نشده، در این مورد حرفی برای گفتن نداره. این یک سیستمی است کاملا اولا مذهبی و بر متکی بر آیات و احادیث مذهبی و ثانیا مبتنی بر روابط خونی عشیرتی که در جوامع بدوی مثل عربستان 1400 سال قبل رایج بوده. مجموعه اینها تبدیل شده به قوانین که به اسم قانون مجازات اسلامی اخیرا تصویب کردن، قبلا هم به عنوان لایحه قصاص به اون عمل می کردن. از سر تا ته این قانون ماده به ماده و بند به بندش نه تنها هیچ ربطی به موازین عدالت و قضاوت در جوامع امروزی نداره، بلکه تماما متناقض و منافی پایه ترین اصول انسانی حاکم بر جوامع امروزیه، یا اصولی که باید بر هر جامعه حاصل باشه. به عنوان فقط یک نمونه بگم، مذهب یا عقیده مذهبی در تمام بندهای این قانون وجود داره. یعنی در مواردی هست که به روشنی گفته میشه که اگر غیر مسلمانی جرمی رو انجام بده، مجازاتش بسیار شدیدتر از افراد مسلمان هست.
به کسانی که در اسلام مذهبشون به رسمیت شناخته نمیشه، یعنی مذاهبی بجز مسیحیت و یهودیت و زرتشتی اصلا داخل آدم حساب نمیشن، اصلا هیچ جا اسمشون برده نمیشه. اگر جرمی در حق اونا واقع بشه اصلا معلوم نیست باید کیو دید، باید چی کار کرد، چون اینها نه تنها جرم به اصطلاح شهروند نیستن، بلکه در مواردی مثل موارد کسانی که اسلام رو ترک گفتن یا به قول خود اینها در کافران فطری، یعنی کسانی که در خانواده اسلامی به دنیا آمدن و اسلام رو ترک گفتن، اینها اصلا واجب شرعیه، به قتل رسوندنشون واجب شرعیه. یعنی اگر کسی اینا رو بکشه نه تنها جنایتی مرتکب نشده بلکه ثواب هم کرده. اینها این رو بهش میگن قانون، این رو بهش میگن قضاوت، این رو بهش میگن عدالت. به نظران اگر حتی یک بنده این قانون در برابر یک دانشجو سال اول دانشکده حقوق در هر کشوری که یک بوی از انسانیت برده باشه بذارید، به شما میخنده چنین تدویر کنندگان و مجریان چنین قوانین رو با کیپا از اون دانشکده اخراج میکنن. این فقط میتونه محصول مغزهای متعجل آخوندهایی باشه که در کنج فیضی قم با کنکاش در احادیث و آیات و غیره به چنین قوانین و مقرراتی رسیدن، با حالا که تو ایران حکومت به دستشون افتاده میخوان اونها رو برای جامعه همین تقوایی همین تقوایی اساس قضیه به نظر من این هست. بله بله، این میتونن اینو در مقابل شما قرار بدن که این جامعه بالاخره بر اساس قوانین اسلامه، 90% مردم رسما اسلامی هن، اثناعشری هن، نمیدونم شیعه اثناعشری هن و بر اساس احترام به همون اکثریت این قوانین داره پیاده میشه. نظر شما چیه؟ نقد شما چیه؟ اولا این جامعه اسلامی است به نظر من ادعای پوچه. جامعه ایران هم مثل هر جامعه دیگه یه ادعی منصوب به یک مذهبی هستن و یک این مذهب نسبت داده شده در اکثریته. هیچ کس نرفته آمار بگیره ببینه چند درصد به اینهایی که بهشون میگن مسلمان واقعا مسلمانن، نماز میخورن، اصلا به خدا عقیده دارن. به نظر یک بخش وسیع از جامعه ایران الان کاملا خدا رو کنار گذاشته، یا اگر حتی به اسلام هم معتقد باشه اسلامش کاملا متفاوته با این چیزی که در ایران حاکمه. خب جامعه ایران به قول اینها اسلامی بود، همیشه اسلامی بوده، ولی شلاق، سنگسار، نمیدونم مقولاتی مثل دیه، مثل حد، مثل تعذیر، مثل قصاص، بین اولیای دم، اینها وجود خارجی نداشته، اصلا کسی اسمشون هم نشنده بود. اینها آخوندهای متحجر و پوسته از کنج فیضی‌های قم اومدن به قدرت رسیدن و قانون نوشتن و قانون اجرا میکنن. هیچ ربطی به این که مردم چه مذهبی دارن و حتی چه مذهبی به اون مردم منصوب میکنن که به طور واقعی باید اینو گفت، مستقل از اینکه چه مذهبی مردم منتسب میکنن، این قوانین ضد انسانی ارتجاییه. به نظر من جمهوری اسلامی داره این ارتجاع و عقب ماندگی و توحش خودشو به جامعه نسبت میده برای اینکه اونو توجیه کنه و خودش از زیر فشار و انتقاد به در ببره. اگر نه جامعه ایران همونقدر اسلامیه که 50 سال پیش بود، 30 سال پیش بود، 40 سال پیش بود. حتی در مقطع انقلاب مشروطه مردم بلند شدن، عدلیه خواستن. منظورش بود که همین نوع قوانینی که در زمان ناصرالدین شاه و قاجار در ایران حاکم بود، همین قوانین رو کنار بگذارن و قوانین عدلیهشون از کشورهای مثل فرانسه و بلژیک و غیره داشتن میگرفتن. این جامعه 100 سال پیش به این طرف داشت میرفت. جمهوری اسلامی اومده برنها رو باز برده به قوانین عصر جاهلیت، اصل حجر 1400 سال قبل. ببینید این قوانین هیچ ربطی به عقاید مذهبی که به مردم منسوب میکنن نداره. بله، یه چیزی که به خیلی خیلی این روزا هم خیلی مطرحه، مسئله قصاص به کسایی که قتل صورت دادند و جمهوری اسلامی میگه که خانواده دم، اولیای دم اگه رضایت بدن ما مشکلی نداریم. آیا توی این یک حقیقتی نیست؟ آیا در این یک حقی نیست؟ یک کسی از یک خانواده کشته شده، جمهوری اسلامی میگه که من قضاوت نمی کنم، خانواده ای که به اصطلاح تو اونجا قتل صورت گرفته بچه مال اوناست، یا شوهر یا پدر هرچی به اونا تعلق داره، همخونن، هم
نمیدونم هر چی و اونا میتونن رضایت بدن فورا آزاد میشه، رضایت ندن حق اوناست. شما در این رابطه نظرتون چیه؟ به نظر من همین مقوله قصاص که شما بهش اشاره کردید و مسئله اولیای دم کاملا هویت خونی عشیرتی قبیله بدوی این قوانین رو نشون میده. اولا جمهوری اسلامی دستگیر میکنه، جمهوری اسلامی اعتراف میگیره، شکنجه میکنه، جمهوری اسلامی حکم میده، جمهوری اسلامی دادگاه برگزار میکنه، جمهوری اسلامی به اعدام محکوم میکنه و 90% قضیه هم اعدام میکنه. ولی وقتی اعتراضی، کمپینی، مبارزه شروع میشه، فوری همه چیزو میندازه رو گردن خانواده مقتول که بعد اولیای دم باید بیان رضایت بدن. این به نوعی شریک جرم کردن خانواده مقتول در جنایت‌های حکومتیه. به نظر جمهوری اسلامی به این ترتیب داره خانواده مقتول هم پاشو به اعدام، به قتل، چیزی که ما بهش میگیم قتل دولتی باز میکنه و به این ترتیب دو هدف رو اینجا پیش میبره. یکی این که فشار رو از روی خودش برداره، در حالی که مسئول و مسبب دستگیری و صدور حکم و اعترافگیری و شکنجه و غیره غیر خود جمهوری اسلامی بوده. خانواده مقتول هم یه خانواده ایه که مثل قربانیان یکی در جامعه فردی ازش کشته شده و به قتل رسیده. جمهوری اسلامی میره سراغ اون خانواده، اون وقتی که تحت فشار قرار گرفت و میگه نظر شما شرطه، نظر اولیای دم شرطه. این از نظر بسیار فواید عملی یه رژیم جنایتکاری مثل جمهوری اسلامی مسئله اولیای دم، این فواید عملیش این هست. ولی از نظر حقوقی هم که نگاه کنید، جنایت یا قتل نفس در هر حال مدعیش مدعی العموم جامعه است، نه خانواده. مسئله خانواده ها نیست که خانواده بیاد به خانواده دیگه رو ببخشه یا اولیای دم بیان دیه بدن یا بیان جریمه مجازاتی رو بدن. افراد عاقل و بالغ در جوامع مدنی امروزی مسئول رفتار خودشونن. اگر جرمی انجام دادن، ربطی به اولیاشون، پدرشون، مادرشون، بستگان نسبی و سببشون نداره، خودشون مسئولن. نه. اونها باید محاکمه بشن و اونها اگر کیفری باید ببینن، اونها باید کیفر ببینن. نه. معلوم است مسئله خانواده اینجا چرا وسط بیاد. این منشأ این قضیه همون جوامع قبیله عشیرتی اولیه در عربستان 1400 سال قبل هست که اصلا عدالت و قصاص معنی خانوادگی قبیله‌ای داشته. یعنی اگر در قرآن هست، در آیات قرآنی صریحا گفته میشه که قصاص باید مرد در برابر مرد، زن در برابر زن و آزاد در برابر آزاد و برده در برابر برده قصاص بشه. یعنی نه تنها وقتی کسی به قتل میرسه باید اعدامش کرد یا کسی وقتی عضو کسی رو ناقص میکنه باید رفت عضوش رو ناقص کرد که این کار جمهوری اسلامی میکنه، بلکه حتی از نظر موقعیت اجتماعی و اقتصادی باید همون فرد مجازات بشه. یعنی اگر زنی از یه قبیله، از یه خانواده کشته شد، باید از خانواده قاتل یک زن رو کشت، مهم نیست که قاتل کی هست. یا اگر بردهی رو کشت، باید در از خانواده، اگر کسی بردهی رو کشت از یک قبیله، باید از قبیله مقابل هم برده رو کشت، مهم نیست باز قاتل کی. میخوام بگم به روشنی مسئله قصاص نه تنها قصاص نقص عوض و یا قصاص نفس به قول اینها، یعنی اعدام بر مبنای انتقام جوی قبیلی و قومی هست، بلکه حتی افراد جامعه بر اساس موقعیت اجتماعیشون باید مجازات بشن و کیفر بشن. این جنبه دوم البته انقدر شوره و انقدر ارتجای عقب مونده است که این قانون نویسان جمهوری اسلامی جرأت نکردن در قوانینشون بیارن. یعنی این مسئله قصاص کردن عضو مشابه از خانواده مجرم رو، ولی در جنبه های دیگه کاملا این رو حفظ کردن، از جمله قضیه اولیای دم. این رو هم بگم، مسئله اولیای دم یک جای دیگه هم در قانون اسلامی خودشو نشون میده که این هم باز ماهیت ارتجایشو نشون میده. وقتی که خود ولی دم مجرم باشه، یعنی پدر یا جد پدری کسی رو بکشه، فرزندش رو بکشه، مجازاتش تخفیف داره. اگه اولیای دم اموال فرزندشون رو سرقت کنن، اصلا سارق به حساب نمیاد، یا حدش کاملا متفاوته، جرمش کاملا متفاوته. میخوام بگم تا این حد مسئله پدرسالارانه قبیله خونی عشیرتیه و قصاص هم اساسش انتقامجویی قبایل و انتقامجویی خانواده ها از همدیگه است. شأن نزول و
فلسفه پدیده‌هایی مثل ولی دم، رضایت اولیای دم، دادن دیه به خانواده یا مسئول بودن خانواده برای پرداخت دیه مجرم، تمام اینها ریشش جوامع قبیله عشیرتی و انتقام جویی قبایل از هم دیگه است. همین تقوایی، من دو تا سوال دیگه دارم. یکیش برمیگرده علارغم همه این سیستم تبلیغی عظیم جمهوری اسلامی، علارغم این که میخوان خانواده ها رو داغدار رو بر علیه به اصطلاح اون کسی که قتلی صورت داده بشورونن، علارغم همه این تبلیغاتی که توی دینشون، توی حوزه ها، توی رادیو تلویزیون برا میندازن، یه جنبش بسیار عظیمی هست علیه لغو مجازات ایران. امروز یه بیانیه‌ای من دیدم از کانون نویسندگان در ایران که علیه همین مجازات اسلامی، همین قوه قضاییه در واقع اعلام جرم کردن. همین پری روز یه خانواده در نور کسی که بچه‌شون رو به قتل رسونده بود بخشیدند و کمپین بسیار عظیم بین‌المللی جهانی و در داخل ایران و در خارج از ایران به راه برای نجات جان ریحانه، که خودش هم اعتراف کرده یک کسی رو که قصد تجاوز بهش داشته کشته با به وسیله چاقو. چرا این چجوریه تو یک جامعه که همه امکانات تبلیغی و سیاسی و نظامی و مالی دست یک حکومت، مردم این چنین عکس العمل نشون میدن؟ علتش اینه که درک و توقع و تلقی مردم از قضاوت و دادگستری و عدالت کاملا نقطه مقابل اون درک و توقع اسلامی حاکم هست. این نشون دهنده اینه که جامعه ایران، جمهوری اسلامی، و علارغم 30 سال حاکمیت اینها و علارغم تمام تبلیغات و ارعاب و فشار و بگیر و ببندی که راه انداختن، جامعه ایران حکومت رو نمیپذیره و نمیخواد و اون رو پس میزنه. این برخوردی که مردم دارن میکنن به مسئله اعدام، این جنبش عظیمی که علیه اعدام به راه افتاده که مثلا از هر کشور دیگه فعالتر و پیشروتر جنبش علیه اعدام در ایران، و رفتار خانواده‌ها مثل همین موردی که گفتید که در نور هفته پیش اومد که مادر مقتول بیاد طناب دار رو از گردن کسی که میخواستن اعدام کنن بر میداره و اونا رو در آغوش میگیره، اینها همه نشون میده که جامعه ایران کاملا نقطه مقابل جمهوری اسلامی هست. این در ضمن جواب دیگری است برای اون نکته‌ای که شما تو سال قبلی مطرح کردید که خب جامعه ایران اسلامیه و گفته میشه ظاهرا چون جامعه ایران اسلامیه بنابراین قوانین و قضاوتش هم باید به همین شکل باشه. من میگم کاملا برعکس، جامعه ایران حتی اگر قبلا ضد اسلامی نبود، بعد از 35 سال حکومت جمهوری اسلامی ضد اسلامی شده. بخاطر این اسلام اینا حاکم کردن و جامعه ایران نمیخواد، نمیپذیره. حتی کسی که خودش رو مسلمان میدونه، اکثر کسانی که حتی خودشون رو مسلمان میدونن در ایران میگن اسلام ما با اینها متفاوته، میگن این حکومت اسلامی نیست. به این معنا دارن فاصله خودشون رو، نفرت خودشون رو، دوری خودشون رو، مخالفت خودشون رو با این حکومت و قوانین اسلامیش نشون میدن. به همین خاطر من فکر میکنم جامعه ایران یک جنبش عظیمی نه تنها علیه اعدام، بلکه یک جنبش عظیم سکولاریستی، یک جنبش عظیم علیه مذهب و علیه حاکمیت مذهبی در جامعه ایران هست که سابقه نداشته در جامعه ایران. این جنبش قویه، این جنبش بسیار مترقیه، بسیار انسانیه، و یک گوشه این جنبش همین اعتراضاتی است که ما میبینیم علیه احکام اعدام صورت میگیره و روز به روز هم گسترده‌تر میشه. همین تقوایی، اگه وقتی جمهوری اسلامی سرنگون بشه، با بخش زیادی از کسایی که تو زندانن دوباره وضعیت اینا چی میشه؟ چون اینا محاکمه شدن تو جمهوری اسلامی، همشون آزاد میشن یا به خاطر مجرم نیستن، هستن، چه کار میشه در مقابل بلا؟ من ابتدا باید یک نکته رو توضیح بدم. به نظرم سیستم قضایی جمهوری اسلامی فقط به اصطلاح توحشش در اعدام و سنگسار و مجازات هاش نیست. اینها خب اینها سرپنجه های خونین این سیستم هست. ولی در این سیستم حتی کسی که 2 هفته حکم زندان گرفته، به نظر من در حق ظلم شده. حقش ناحق شده. حقش پایمال شده. به خاطر این کل این سیستم از روند بازداشتش تا بازجوییش تا دادگاهاش تا ادله و دلایل اثبات جرمش تا احکام و قوانینی که بر اساس حکم صادر میکنن، تمام اینها عقب مانده، ارتجایی، ضد انسانی و همینطور گفتم مبتنی بر جوامع بدوی خونی عشیرتی خانوادگیه. به همین خاطر عملا در این سیستم امکان نداره جرم کسی رو بشه ثابت کرد. یه نکته مهمتر اینه که
بسیار از جرمهایی که اینها به اسم جرم میشناسن اصلا جرم نیست. مثل روابط جنسی بزرگسالان با هم دیگه، مثل گرایش جنسی افراد، هم جنس گرایی، مثل ترک اسلام، مثل معتقد نبودن به اسلام، مثل چیزی که اینا میگن توهین به پیغمبر و ائمه اطهار به اصطلاح امامان، اینها همه جرم محسوب میشه در جمهوری اسلامی. بی‌حجابی جرم محسوب میشه. اینکه شما در ماه رمضان در خیابان غذا بخورید جرم کردید، دستگیرتون میکنه. نه. اگه در مهمانیاتون طبق این اخلاقیات پوسیده اسلامی رفتار نکنید مجرمید. بنابراین یک بخش اعظم این جرم ها اصلا جرم نیست و بنابراین تمام کسانی که به این عنوان در زندان هستن باید آزاد بشن. متاسفانه کسانی که به این خاطر سنگسار کردن یا اعدام کردن که بدونیم جرم زنا به قول اینا یا رابطه جنسی خارج از ازدواج سنگسار تو جامعه و بسیاری رو با سنگسار اینها نابود کردن، بسیاری رو اعدام کردن به خاطر اینکه هم جنس گرا بودن. همه یعنی خصوصی ترین مسائل افراد که هیچ ربطی به قانون، به دادگاه، به دولت، به مذهب نداره در جمهوری اسلامی شدیدترین جرم هاست و شدیدترین مجازات ها شبیه سنگسار و غیره رو یا پرتاب از بلندی و غیره، اینها جزء مجازات اسلامی که در حق مسائل خصوصی و روابط خصوصی که اصلا جرم محسوب نمیشه روا میکنن. متاسفانه اونایی که کشته شدن و کاری نمیشه برای اونها کرد، برای اونایی که به خاطر چنین جرم هایی به زندان افتادن بعد حتما به صورت بعد از سرنگون جمهوری اسلامی آزاد بشن و از اونها اعاده حیثیت بشه. اما در مورد کسانی هم که به هر تعریفی حالا جرمی مرتکب شدن، مثلا سرقتی میگن اینا کردن، اتهامشون سرقت هست یا دزدی هست یا قتل هست غیره، این پرونده هم باید باز بشه و دوباره بررسی بشه. نه. چون یک سر سوزن عدالت، یک سر صورت اصول انسانی، اصول اجتماعی در این محاکمات وجود نداره و بنابراین این محاکمات خود به خود باطلن. میدونیم هر کسی که جرمش ثابت نشده باشه بیگناهه و به این معنی از نظر حقوقی تمام محکومین در جمهوری اسلامی بیگناهن. حکمش باید جرمشون ثابت بشه و در این سیستم قضایی جمهوری اسلامی چنین امری ممکن نیست، چنین اثباتی ممکن نیست. من بارها اینو گفتم که به طور یک مثال میتونن در این سیستم کسی رو به خاطر رابطه جنسی با یک بزرگسال دیگه، یعنی چیزی که اصلا جرمی است، دستگیر کنن، با شکنجه که اسمشو میذارن تعزیر، ازش اعتراف بگیرن، با علم قاضی، یعنی اینکه قاضی خودش چطور فکر میکنه، محکومش کنن و به جنایتی مثل سنگسار محاکمش کنن. بله. این میتونه اتفاق بیفته و هر روز داره اتفاق میفته. این کیس فرضی نیست، هر روز داره هم چیزی اتفاق میفته. همین قضیه، همین سناریو خیلی عادی در جمهوری اسلامی نشون میده که سیستم قضایی جمهوری اسلامی از سر تا پا وحشیانه، جنایتکارانه، ضد انسانیه و باید از ریشه منحل بشه. همین تقوایی، خیلی ممنون که تو برنامه‌مون شرکت کردید. بینندگان عزیز منتظرن بیان یک بار دیگه تلویزیون رو علیه جمهوری اسلامی ازش استفاده کنن و به کار بگیرن. شما در طول برنامه هر موقعی که خواستید، دوست داشتید میتونید بیاید رو خط. اگه میخواین سوالی رو جواب بدید یا میخواین تو برنامه شرکت بکنید، خوش اومدید و همیشه خط به روی شما بازه. ممنون که تو برنامه ما شرکت کردید. امیدوارم برنامه خیلی خوبی داشته باشید. خیلی ممنون، مرسی. بله بینندگان عزیز، گفتگومونو با حمید تقوایی، لیدر حزب کمونیست کارگری ایران داشتیم. خط تلفن ها بازه برای شما عزیزان و موضوعی برنامه هم که ببخشید البته مداد طولانی شد، گفتگو با حمید تقوایی، ولی لازمه. تو ایران یک موج عظیم، یک موج باور نکردنی اعتراض علیه توحش اسلامی، علیه سیستم قضایی عقب مونده و عشیره اسلامی برای افتاده، از هنرمندا گرفته تا ورزشکارا تا همه مردم، معلمین تا کارگرا تا دانشجویا و دانش آموزا، همه مردم یک کمپین بسیار عظیمی برای افتاده. این که بگن ما قوانین ارتجاعی اسلامی رو نمیخوایم. شما رو خطید عزیز، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلام عزیزم، شما رو خطید، بفرمایید صحبت کنید. آره من بابت ایران میخواستم صحبت کنم. من کیوان جاویدم عزیز من، برنامه لایف پخش میشه، زنده پخش میشه، شما میتونید تو برنامه شرکت کنید و نظر بدید، بفرمایید.
قربون شما. من بابت از ایران تماس میگیرم، بابت این گرونی، بابت این مملکتی که خورده به هم گرونیه. این صدا منو پخش کنید، من نمیدونم بابت چیه باید صحبت کنید، ولی حرفای دلمو میزنم. ایران خورده به هم، سیب زمینی شده 33%. آقای کیوانی صدا منو پخش کنید، آقای روحانی بشنوه. این یالانه ها رو دارم قطع میکنم، مردم دارم بیچاره میشن. نگرفت ما چیه آقای کیوانی؟ ما عقب موندیم از زندگی، پول نداریم، گردسر شده شد توری 30,000 تومان. ما باید چیکار کنیم؟ باید به چی بگیم؟ تنها راه آدمای مثل شما، 90% اون مملکت مثل شما زندگی میکنن. تنها راه اینه که شما با هم متحد بشید، با هم همصدا بشید، با هم همدرد بشید، دردتون رو تو کوچه و محله و محل کار و محل زندگیتون با هم شریک بشید و علیه این گرانی اعتراض کنید. اعتراض علیه جمهوری اسلامی کلیده. جمهوری اسلامی خورده به هم. اصلا جمهوری اسلامی رو نداریم، به عنوان جمهوری اسلامی نداریم. ما خمینی میگو آب مفته، گاز برق مفته، نون شده دونه 500 تومن تو ایران 100 تومن بود، سیب زمینی که استعمال شده 3500 تومن. آقای روحانی کجایی؟ بشنوی نکنی منو. بله با تشکر خدا قربان شما. البته روحانی بیکار نیستن، نمیدونم وعده ای که ایشون داده بودن دارن عمل میکنن و به جدیت عمل میکنن و خیلی خالصانه و اسلامی عمل میکنن. زندگی مردم رو به خاک سیاه دارن میکشونن. اینم وعده جمهوری اسلامی بود و از این انتظار بیشتر از این نباید انتظار داشت. موج اعدام ها رو دارن زیاد میکنن، روز به روز تو خیابون ها دارن تعداد بیشتری رو به دار میکشن، روز به روز بیشتر دارن تو زندان ها جنایت میکنن، روز به روز دارن بیشتر گرونی به وجود میارن. و همون چندرغازی که به عنوان یارانه ها داشتن میدادند دارن قطع میکنن و میگن تقریبا یه چند ده نماینده مجلس نزدیک به 800 میلیارد تومان. این چند تا نماینده پول دارن، نزدیک 7-8-10 نفر، که این جزء خبرهای امروزه. 7-8-10 نفر بین 800 میلیارد تومان تا یک میلیارد و تا 1,000 میلیارد درآمد اینا است. یعنی دزدی اینا است، یعنی غارت اینا است، یعنی زندگی شما رو، زندگی توی بیننده ای که اومدی اینجا صحبت کردی رو غارت میکنن، سفره شما رو خالی میکنن که خودشون بیشتر بخورن و بیشتر جنایت کنن. شما رو خطید عزیز، بفرمایید. سلام علیکم. سلام، شما رو خطید عزیز من، بفرمایید صحبت کنید. خسته نباشید. ممنون، گوش میدم. آقای جاوید من کیوانم هستم. من کیوان جاوید هستم، شما رو خطی، صداتون مستقیم با یه دقیقه تاخیر به تلویزیون میرسه و پخش میشه. بفرمایید. بله جناب آقای جاوید، من از خوزستان تماس میگیرم. بله. شهرستان شوشتر. راجع به یه بازپورت میخوام صحبت کنم به نام سلام کریمی. بله. شیرانی هم هستن ایشون، مثل این که بله. بعد ایشون متاسفانه یه دوستی داشتن با من معامله‌ای داشتن، بعد این دوستشون رفتن شکایت کیتری رازی به من انجام دادن، در صورتی که ما مدارک شواهدی داشتیم که ایشون تمام مطالبه خودش رو دریافت کردن. بعد ایشون کیتری شکایت ما نکرد، چون بازپورت کریمی از دوستان صمیمیش بود، به بازپورت مراجعه کرد، بازپورت هم منو احضار کرد بدون اینکه اصلا سوالی از من بکنه. منو به اداره آگاهی فرستاد و با شکنجه هایی که خودش در اداره آگاهی انجام داد از من اعتراف گرفت. من از من اعتراف گرفت و گفت باید اعتراف کنی. گفتم آقا من این پولی که ازشون گرفتم پرداخت شده، دیرکردش هم بهش دادم، ایشون اومده علیه من شکایت میکنه، شکایتش تیز و اصلا من. گفت نه، ایشون از دوستان منه و بسیجی هم هستیش وقت درون نمیگه، یا راستش بگو یا میزنم. مرتبا با بچه های آگاهی ما رو شکنجه قرار میدادن. من فقط اینو میخوام بگم، این دو بارم رفتم دادسرای انتظامی قضات شکایت کنم، اصلا خندیدن، دو فقط این جرمی برای قاضی، برای بازپورت جرمی، باید اعتراف بگیره از متهم. نه باید اعتراف بگیره از متهم. بعد خدمت شما عرض کنم ایشون از ما اعتراف گرفتن داخل اداره آگاهی، خودشون اومدن شخصا ما رو کتککاری کردن. و من هر شخصی که باشه، اصلا خود شما هم باشید،
یک شخص رو ببری داخلی اتاقی دست پاچه بانی با شلق بزنید. دقیقاً. اگر تمام جزئیات کل کشور اعتراف نکرد. دقیقاً درست میگید. صدای دوستمون قطع شد. اعتراف میکنن. حالا من خدمت شما عرض کردم که تمام دادسرای انتظامی قضات گشتم رفتم گفتم ایشون که ما نمیتونیم کاری بکنیم، این جون جوری که شما بخواید شکایت کنید علیه این سیستم قضایی مملکت جمهوری اسلامیه. مملکت ما مملکت پرکهن میهنیه، ولی متاسفانه میرم اصلا قضاتشون تمام عقده‌ایان، تمام نمیدونم چجور اخلاقی نظر تو در رابطه با این سیستم قضایی که اینا دارن اسلامی و آخوندی و حوزه‌ای و اینا چیه؟ شما فکر میکنید؟ بله ایشون میگه چون این رفیق من بسیجیه دروغ نمیگه، یعنی بسیجیه دروغ نمیگه یا خود قاضی اصلا کار خلاف نمیکنه، فقط ما کار خلاف انجام میدیم. خیلی ممنون، مرسی، خیلی ممنون. این هم یه نکته دیگه ای هست، یه تاکید دیگری هست بر همین برنامه‌ای که ما داریم. سیستم قضایی جمهوری اسلامی جنایتکارانه است. اینکه یک فرد، یک قاضی میتونه به خاطر اینکه با یکی دوسته یا به خاطر اینکه از یکی خوشش نمیاد بگیره بندازه زندان، لازم نیست مدرکی هم داشته باشه. بسیاری از چیزا که جرم نیست تو جامعه از نظر اینا جرمه و چیزای نظیر همین به ضرب شلاق آدما رو وادار کنن که اعتراف بکنن و این سیستم قضایی باید از بین بره و باید از زیر نابود بشه. شما رو خطی عزیز من بفرما، گوش میدم. ممنون عزیزم، گوش میدم. با بابت ایران میخواستید همون صحبت کنم. بله. الان مملکت ایران اینقدر خورده به هم، الان خیلی خراب شده مملکت. بله. موضوع برنامه ما سر همین دادگاه های حکومت اسلامی و این قاضی ها و این قضات و این دادستانی و این سیستم قضایی در واقع. شما نظرتون چیه؟ بله ایشون قطع شدن. دوست دارم که دوستانی که میان روی این خط تجربه شون رو بگن، آیا هیچ تجربه ای از همین دادگاه های اسلامی دارن؟ هیچ تجربه ای در رودرویی با این قاضی ها به اصطلاح دارن؟ با این آخوندهایی که به اصطلاح علم غیب دارن در رابطه با آدم ها دارن؟ هیچ تجربه ای از تبعیض بر علیه خودشون تو این دادگاه ها دارن؟ اینکه دادگاه ها طبق قوانین اسلامی باید اداره بشه، باید قوانین اسلامی باید تو دادگاه ها اجرا بشه، نظر شما رو، مردم ایران و شمایی که تو اون جامعه زندگی میکنید، هست و نیستتون تو اونجا داره رقم میخوره، نظرتون رو میخوام در این رابطه بپرسم. فقر، گرونی، بدبختی، فلاکت همه بخشی از این حکومت هست به درست و واقعا بخشی از مبارزه ما مردم علیه این سیستم، علیه این حکومت همینه که برای یک زندگی بهتر و انسانی تر می جنگیم، مجبوریم بجنگیم. بخش وسیعی از جامعه بیکاره، در رابطه با مسئله بیکاری باید بحث میکنیم، ولی یک مسئله‌ای که ما امروز داریم راش صحبت میکنیم و خیلی داغه، مسئله همین سیستم غذایی حکومت اسلامی. دوست دارم اگر رو اینم نظر دارید حتما بفرمایید. شما رو خطید عزیز، بفرمایید صحبت کنید. شبتون خوش کیوان جاوید، خسته نباشید، خوشحالیم که شما رو دوباره میبینیم. منم خوشحالم صداتون رو میشنوم، خیلی ممنون. در صحبت هایی که حمید تقوایی کردن و گفتن که زرق و شتم و شکنجه از اون طرف اقرار میگیرن و جمهوری اسلامی 90% در واقع تمام محکومیت زندانی ها رو میده، که من کاملا موافق این هستم. تمام شواهدی که حداقل اونهایی که رسانه‌ای شده ما شاهد این مسئله هستیم، و بعد گفتن که اونا رو حواله به خانواده مقتول میدن برای اینکه اونا تصمیم بگیرن برای انجام لایحه قصاص. من میخوام بگم که کیسای دیگه هم که من دنبال کردم و حتی مردم شاهدن، وقایع سال 88، کیس به عنوان مثال ندا آقا سلطان یا ستار بهشتی بعدش یا قبل از اون زهرا کاظمی، اخیراً توی رسانه ها بوده، فردی به نام میثم عبادی که سال 88 از طرف سربازای گمنام جمهوری اسلامیش اراذل اوباششون مورد هدف گلوله قرار میگیره، کشته میشه. پدرش اصغر عبادی میگه قاتل مشخصه، آزادش کردن، بعد میگن دیه. منظورم اینه که این نکته را فراموش نکنیم. مردم که دستگاه قضایی به نظر من کیلویی حکم صادر میکنه، حتی
بر اساس اصول عقب مانده 1400 ساله خودشونم نیست. این بستگی داره که پشت دستگاه قضایی، پشت این قاضیای کیلویی، سربازان گمنام و وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران که دیکته میکنن به این قاضیا که چه کار کنن چه کار نکنن. این نظر شخصی منه. دقیق درست میگی. امروز تو این بهبوه به عنوان مثال فردی رو زندانی سیاسی بوده، دو سال پیش تو خیابون زدنش، تیراندازی کردن، دستش رو زخمی کردن تو اتوبان تهران 8 فروردین 90، امروز توی کرمانشاه حلق‌آویزش کردن زیر نام اینکه این فرد محاربه. نمیخوام وقتتون رو بگیرم. یک خبر دیگه هستش که رو سایت کلمه اومده که به بند 350 اوین زندانی های سیاسی حمله وحشیانه کردن. پشت سر این قضیه هم عوامل اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات و سربازای گارد هستن که حمله کردن. تعداد زیادی رو میگن که در عرض 20 سال گذشته خشونت که اعمال شده تو زندان امروز بی سابقه بوده و افرادی به عنوان مثال عبدالفتاح سلطانی، محمد امین هادوی، یا من نمیدونم درست تلفظ کرده باشم، سعید مسینپور، بهنام ابراهیمزاده، بهزاد عربگل، هوتن دولتی در میان 32 انتقال یافته به انفرادی هستند. جزئیات بیشتر رو قرار بیاد بیرون. من در خاتمه میخوام بگم اولا خشونت رو مردم به خوبی میدونن. این اراذل و اوباش جمهوری اسلامی هستش که خشونت رو 35 سال نهادینه کردن جامعه ایران. من یک درود میفرستم به اون خانواده که از حکم قصاص رو عمل نکرد. منتها من یک پیام دارم اگه صدای من شنیده بشه به مادر ریحانه جباری. گفته بودی تو فیسبوکت که اگه فشار بیارید، گفته بودی به اطلاعاتی وکیل مقتول قاسم شیخ، گفته بودی که امیدوارم، گفته بودی زیاد فشار نیارید والا میگم. میخوام بگم مادر عزیز، لطفا شما خط احمدی نژاد ها رو دنبال نکنید، بگم ها رو دنبال نکنید. هرچی هست بگید، افشا کنید. هیچ وقت مردم ایران از جمله خود من شماها رو نمیبخشیم به خاطر اینکه حقایق رو پشت پرده پنهان میکنید به دلایل که خودتون دارید. بخشی از مردم به عقیده من آلوده شدن با این رژیم به هر دلیلی، عقیده دارن یا ندارن، ولی میبینیم که دامن خودشون رو همه روزه میگیره و قاسم شیخان وکیل اطلاعاتی که داره دفاع میکنه از کیس مقتول که در رابطه با ریحانه جباریه، باید بدون خانواده مقتول اگه میخواین حقایق پشت پرده رو بدونید، توصیه من به شما اینه که از این قاسم شیخان که وکیل بدنام زهرا کاظمی بوده فاصله بگیرید. دلیلم هم این هستش که اینها دنبال حقایق نیستن. اینها میخوان دیکته کنن به شما همچنان که به بقیه دیکته کردن که یاد دیه بگیرید. ممنون از من. مالی کنیم. خیلی ممنون. مرسی. دوستای دیگه هم رو خطن. مرسی که زنگ زدید. بله. دوستان عزیز، خواهش میکنم اولا کوتاه صحبت کنید. بذارید به بقیه دوستانمون برسه وقت. بذارید هممون تو این کارزار عظیم علیه جمهوری اسلامی شرکت بتونیم بکنیم، حرف دلمون رو بزنیم. شما رو خطی دعیز من بفرمایید صحبت کنید. سلام حسن آقای، من در اون سیستم قضایی ایران خواستم بگم که این سیستم قضایی خود جرم ساز است، جرم تولید میکند، یک سیستم غلط میباشد. شما یک نفر را در ایران پیدا نمیتونید که دچار پرونده قضایی نشده باشد. انشاءالله 11 اردیبهشت با اتحاد مردم تمام درهای زندان را باز میکنیم. الان ما مثلا در حوزه کار آتش نشانی امید عباسی، به تا خانم تو جمهوری 10 نفر میش یاد بلد نبود کمبود امکانات آتش نشانی متاسفانه میمیرن که اینا تمام بلد جنایات خامنه ای هست که امکانات روا یاد و ریوش. ما مردم ایران باید خوشحال باشیم. خیلی
چون برای اولین بار در تاریخ ایران بود یک مناظره انتخاباتی به طور زنده در سال 88 برگزار میشد و چهره واقعی حکومت فاشیستی خامنه ای را برای ما مردم ایران بیش از پیش نشان داد. چیزی که حدود 200 میلیون نفر در ایران و خارج شاهد این مناظره بودند. مردم سبزوار، طرف، خواست، کوچان، کاشمر، نیشابور، اسحاق‌آباد، ایزی، باخشن، بزنگان، چهاربرد، خواهستی ببینید، نمیشنوید، آقای خامنه‌ای دزد، جنایتکار، خیانتکار است. تمام مردم ایران سعیم و باشعور با اتحاد 11 اردیبهشت میدان انقلاب تهران شرکت میکنیم. خیلی متشکر. ممنون. ممنون عزیزم. بله ببینید، جمهوری اسلامی با یک موجی از نفرت عمومی علیه قوانین خودش رو بروه. به قول این دوستمون میگه کسی تو اون جامعه نیست که این قانون به اصطلاح کارش به دادگاه جمهوری اسلامی طوری نکشیده باشه و به اصطلاح دردش رو نچشیده باشه توی این حکومت. و ما با حرکتمون، ببینید خیلی مهمه، توی این حکومت، توی این سیستم همه چیز دست این دولته، از قوه قضاییه تا قوه اجراییه تا مجریه تا تمام دادگاه ها و زندان ها و نیروهای مسلح و همه دست اینا است. ولی فقط برای نجات جان یک زن جوان، ریحانه جباری، تا الان نزدیک 130 هزار نفر تو دنیا در عرض فکر کنم یک ماه، وقتی مردم شنیدند و فهمیدند یک زن جوان ایران در ایران میخواد قصاص بشه و میخواد اعدام بشه توسط سیستم قضایی جمهوری اسلامی، یک همبسته و یک پشت و در واقع در اتحاد با خانواده ریحانه و خود ریحانه اومدن امضا کردن، تومار امضا کردن، نهادهای بین المللی بهشون مراجعه کردن، به اتحادیه اروپا مراجعه شد توسط همین فعالین. مینا احدی رو حتما میشناسید، نمیدونم نازنین افشینجم، شیوا محبوبی و دوستای دیگرمون که با تمام قوا علیه این سیستم قضایی جمهوری اسلامی وارد جنگ شدن. این جنگ شما هم هست. شما رو خطید عزیز من، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلام جاوی. سلام عزیزم، شما رو خطید. خدمتتون که عرض بکنم سیستم قضایی جمهوری اسلامی رو همه میشناسن. اینقدر این سیستم جنایت کرده، از روزی که خمینی اومد با کشتار و با وحشیگری و با اعدام و نه، همه میشناسن، همه خلخالی رو میشناسن، همه موسوی اردبیلی رو میشناسن، همه اژه‌ای رو میشناسن، لاریجانی رو همه میشناسن، همه سیستم قضایی جمهوری اسلامی به همه کس شناخته شده است، همه میشناسن است که چقدر جنایت کرد. از روزی که اومد مردم رو بردن، کشتن، 40 نفر، 50 نفر تو چهار ریختن، تو جاده ها کشتن، هنوزم به اسم سربازان گمنام امام زمان دارن مردم رو میبرن میکشن. سیستم قضایی ایران بر هیچ کس پوشیده نیست، همه میشناسن. خیلی ممنون. مطلب دوم که میخوام خدمتتون عرض کنم، روز جهانی کارگره، همه آماده هستیم تمام اعتراضات اونو بیان تو خیابون بگیم، بر علیه گرانی، بر علیه سیستم قضایی، بر علیه تبعیض نژادی، بر علیه حقوق زن، همه باید روز جهانی کارگر بیای قده سراتانی رو برای همیشه ریشه کن کنه. درود باشه. اصلا نترسیم، شبها ما الان چند نفر هستیم میریم رو دیوارها می نویسیم بر علیه روز جهانی کارگر، بر علیه رژیم شعار می نویسیم، می نویسیم زنده باد کانال جدید، زنده باد سوسیالیسم، زنده باد حزب کمونیست کارگری، هیچ غلطی هم نمیتونن بکنن. از هیچ چی نترسین، ما دیگه تو این دهنی رژیم بارها تو دهنی از ما خورده میترسه، مجبور عقب نشینی بکنه. فقط روز جهانی کارگر هم خیابون بیم بر علیه همه چیزی رژیم اعتراض بکنیم، هیچ غلطی هم نمیتونن بکنن. درود در شما. خیلی هزار خانم‌ها بیان هزار بهشون جلو سیستم قضایی، ادارات قضایی، جلو دادگاه و سریا پرت کنن. نه، جمهوری اسلامی کیه که بعضی ها میان میگن میکشن، میگیرن، میبرن، نمیتونه دیگه، زورش به ما نمیرسه، ما پرشورتر از همه موقع. ممنون عزیز من، وقتی که ما همه گی به خیابون بیایم به هممون یک صدا بزنیم، فریاد بزنیم، نمیتونن جلو ما رو بگیرن. این رژیم ساقط میشه و ما ساقطش میکنیم، به دست ما کارگرها این رژیم نابود میشه و شما به وطن برمیگردین با
رهبری حزب کمونیست کارگری ما مملکتمون رو می‌سازه. ممنون عزیزم. بله خیلی خیلی بجا و درست. به جای این سیستم قضایی عقب مونده اسلامی خونریز نابرابر، ما یه سیستم قضایی انسانی برابر آزادی خواهانه و برای همه که به درد همه جامعه بخوره مینچونیم. بله بفرمایید، شما رو خطید. سلام آقای جاوید. سلام عزیزم. من کارگر کارخانه کشمیری هم خواستم فراخوان خودم و همکارانم رو عرض کنم. بله بفرمایید. ما قراره 11 اردیبهشت ساعت 2 جلو وزارت کار تو خیابون آزادی جمع شیم. بله. شعارمون هم مجبر جمهوری اسلامی، کارگر زندانی آزاد باید گردد، معیشت و منزلت حق مسلم ماست. یه پیغام هم داشتم برای موضوعی وزارت اطلاعات که میان روی خط. خواستم بهشون بگم که شما حد اکثر همون 80-90 هزار نفری هستین که تو حماسه ساندیس جمع شدین. نه دیو میگم. همه ادارات رو تعطیل کردین، اضافه کار دادین، اتوبوس گذاشتین، همه بال زدین، حتی اکثر توانتون همون 80-90 هزار نفر بود. ما 95 درصدیم و دیگه زمان مرگتون فرا رسیده. درود بر شما. انقدیه که بکشیمتون پایین. بله شما نظرتون در رابطه با همین خانواده ای که تو نور یک کسی که جرم صورت داده بود رو نجات داده، یعنی از مادرش گذشت از به اصطلاح اعدامش، چیه؟ شما این چه پیامی به جامعه میده وقتی اون مادر میگذره به اصطلاح از اعدام شدن اون فرد؟ قضاوت در مورد یه نفر که قتلی انجام داده کمتر از هر نفر بوده خانواده مقتوله، چون شرط روی مساعدی نیستن که بخوان نظر بدن. دقیقاً. یه موضوع دوم که حالا اگر خانواده پیشرو هستن. بله ایشون قطع شدن. بله تو همون یه جمله‌ای که ما شنیدیم حق مطلب ادا کردند. تنها کسی که بهش نباید درگیر بشه، دقیقاً نباید درگیر بشه، همون خانواده مقتوله. یعنی مهمترین کسایی که باید دور باشن از این ماجرا در واقع همون خانواده داغداری هستن که درگیر این ماجرا شدن. شما رو خطید، بفرمایید. سلام آقای جاوید. سلام عزیزم. شما رو خطید، بفرمایید. سلام، خسته نباشید. مرسی، شما صداتون پخش میشه. بله گوش میکنم، صداتون پخش. بله. در مورد سیستم قضایی حکومت جمهوری اسلامی خواستم حرف بزنم که دفعه کلا بشریت. بله بفرمایید، توضیح بدید. ما سال نمیتونم بگم بچه کجا هم چون حتما مشخص جرممون سال 85 ما 15 نفر رو دستگیر کردن. بله به جرم مثلا یه سرقتی انداختن تو اتاق 1-2 درسه. بله. یعنی با چوب و باتون و میلگه افتادن به جونمون تا خود صبح تا جون داشتیم خورد. یعنی تا جون داشتیم. از بچه ها مال اطلاعات مال تهران آمده بودن، شهرستان ما بچه شهرستان هم میزدن. گفت باید حتما بگو. گفتم من که در اومدم گفتم اگر ما بگیم جرم انجام دادیم خب سیاسی هممون اعدام میشه. گفت تو خبر داری که حتما سیاسیه. گفتم بابا مشخص سیاسیه. خب صبح ما که هیچ کدومون اعتراض نکرد، صبح هم بردنمون دادگاه. قاضی در اومد گفت من به علم خودم میشپار شماست. بله. حداقل 5 نفرتون توی جرم شرکت دارید. که ما اونجا در اومدم گفتم علم خودت مگر تو ببخشید امام زمانی. با خاطر همین 6 ماه برای من بود. عجب. بدون اینکه من بگم آقا مثلا جرمی انجام دادم. گفت چون تو این کرد. بابا تو به من تو از شبش منو زدید تا خود صبح تورین نبود. من یه کلمه به تو گفتم امام زمان تورین شد. من مردم رو درخواست میکنم اگر برای تظاهرات 11 اردیبهشت اگه کسایی ما داریم دستبندی میکنیم، کسایی هستن که میخوان یه جایی رو فتح کنن و مثلا بگیم از کلانتری ها مثلا خلص داشتون کنن، این مردم نیستن بگن بابا شما حرکت کنید، افرادی هستن که اونجا رو خلص داشت کنن. بله ما میخوام این کار بکنم اونجا رو خلص داشت. مردم نیستن بگن نه این کار رو نکنید. بله ما میخوام روز 11 مثلا سرنگونی بشه. من موندم کی باید جواب منو بده که منو یعنی دست پامو خوب کردن، یه تمام دیر چشام کبود دمامو خوب کردن، 6 ماه برام بریدن. ما
من منتظر روز آزادی هم ببینم این قاضی روش رو میبینم یا نه. بله خیلی ممنون، مرسی عزیزم، ممنون، مرسی که زنگ زدید. بله آقای خواهش میکنم، ببخشید اگر اینجوری هست بدم. خواهش میکنم، نه عزیزم، نکته بسیار مهمی رو مطرح کردید، ممنون. نکته بسیار مهمی رو به زور شکنجه و شلاق که همه میدونیم تمام کسایی که این کارا رو کردن اینا مجرمن، اینا باید محاکمه بشن. تمام قاضی هایی که حکم شلاق به آدم ها دادن، حکم شکنجه میدن، کسایی که اجرا میکنن، کسایی که با علم من، علم قاضی باید بری زندان و باید 6 ماه به خاطر اینکه به من توهین کردی، همه اینا مجرمن. بعد از سرنگونی این حکومت تمام اینا به عنوان مجرم به دادگاه کشیده میشن و دادگاه های صالحه به جرم اینا رسیدگی میکنه. شما رو خطید، بفرمایید. شما رو خطید. سلام عزیزم، شما رو خطید. ممنون، مرسی. آقا جاوید، میخواستم بگم الان ایران از لحاظ اعدام دومی کشور تو جهان بعد از چین، ولی از لحاظ جمعیت اولی میشه، درسته؟ دقیقا. من میخواستم ببینم این همه اعدام میکنن، بله، این همه دارن اعدام میکنن، جرم کم شده؟ دقیقا دقیقا، بله. فکر میکنم همه دارن اعدام میکنن، جنایت کم شده، بعد قاضی هاش میکنن، یه قاضی مثل آقای صلواتی، بله، درسته؟ دقیقا. مثل آقای صلواتی من دقیقه تو ده دقیقه یه حکم اعدام واسه کسی که حرفش میباره، بله، مثل قاضی مرتضوی نمازم خوش خودش جنایت کرد، الان راست راست داره میچرده. نه دقیقا درست میگین، بله بله. شما خود بله بله، مرسی. من از تمام خانواده هایی که داغدارن، حتی کسایی که عزیزانشون کشته شده تو نزاع، تو هر چی، تو هر درگیری، فقط بیادتون باشه جمهوری اسلامی داره از شما استفاده میکنه که جامعه رو بیشتر بترسونه، بیشتر جامعه رو مضطرب بکنه، بیشتر با هر اعدامی که تو اون مملکت میشه، با هر اعدامی که تو مملکت صورت میگیره، یک بار دیگه جمهوری اسلامی میخواد بگه ما قوی هستیم، ما قدرت داریم و بنابراین مردم سر جاتون بشینید که ما هر جنایتی میخوایم انجام بدیم، هر چقدر میخوایم بدزدیم، هر چقدر میخوایم شما رو غارت کنیم، هر چقدر که میخوایم ناامنی ایجاد بکنیم، با و بخشم به نام شما خانواده ها میخوان این کارو بکنن. جلوی جمهوری اسلامی بایستید و مقابله کنید با این حکم های اعدام. شما رو خطید، بفرمایید عزیزم. سلام عزیزم، بفرمایید. در جمهوری اسلامی، اگر جمهوری اسلامی من در جمهوری اسلامی زنده باد آزادی، زنده باد یرغمالی. خیلی ممنون. این دادگاه های جمهوری اسلامی هم همه که دادگاه هستند. ممنون، مرسی. بله دوست عزیزمونم ابراز احساسات کردن و تشویق کردن ما رو و تلویزیون رو، خیلی ممنون. یادم چندین سال پیش یه حرکت بسیار عظیمی رو تو همین تلویزیون ما داشتیم، میخواستن دلارا دارابی، دختر 17 ساله رو، کته 17 سالگی متهم شد به یه کسی رو کشته، اون دوره میخواستن اعدامش بکنن. ما تو همین تلویزیون برنامه داشتیم سال پیش از 88 بود که در واقع روز اول ماه مه، روز جهانی کارگر، همون روز این دختر جوان آوردن اعدام کردن. ولی پیش از اون ما برنامه مفصلی در همین تلویزیون داشتیم که صدها و هزاران نفر تو این برنامه شرکت کردن و علیه اعدام و در دفاع از دلارا داراوی. نگاه میکنیم که این جنبش علیه اعدام از همون موقع و پیش از اون قوی و قوی تر شده تا امروز. ما یادمونه که در رابطه با افسانه نوروزی میخواستن دقیقاً به جرم که همون اتهامی که دارن ریحانه جباری رو میخوان اعدام بکنن، قرار بود بعد از 10 سال زندان، 7-8 سال زندان که مونده بود میخواستن اعدامش کنن، ما کاری کردیم که دنیا رو، واقعا دنیا رو علیه حکومت اسلامی بسیج کردیم و نذاشتیم جمهوری اسلامی افسانه نوروزی رو اعدام بکنه. و من بازم یادم تو همین تلویزیون ما کمپین ها و
جنگی داشتیم با جمهوری اسلامی در رابطه با عزیزان دیگری رو که میخواستن اعدام بکنن، سکینه محمدی آشتیانی رو میخواستن اعدام بکنن، سنگسار بکنن. کاری کردیم که سکینه محمدی آشتیانی پیش از اون هیچ کس، نه تو ایران نه تو خارج از ایران، هیچ کس مطلقا نمیشناخت که چنین زنی داره سنگسار میشه یا میخواست سنگسار بشه. آنچنان بلایی سر جمهوری اسلامی آوردیم، آنچنان جمهوری اسلامی رو تو منگنه بین‌المللی قرار دادیم که سکینه محمدی آشتیانی امروز یکی از شناخته شده ترین آدمهای توی جهان شاید باشه، توی ایرانی، از اروپا، همه کشورهای اروپایی گرفته تا آمریکا و تا کانادا و استرالیا و برزیل و جاهای دیگه. وقتی میبینید تصویر این زن توی رسانه ها پخش شده و یا هنوز توی بخشی از دیوارها و نمیدونم مجامع عمومی تصویرش میشه دید، این مبارزه و این حرکت عظیم جهانی بود که ما سازمان دادیم، کانال جدید سازمان داد، کمیته علیه اعدام به رهبری مینا احدی سازمان داد و جمهوری اسلامی رو تو منگنه قرار دادیم، محاصرش کردیم و شما مردم نقش اساسی داشتید و شما مردم نقش تعیین کننده داشتید که جمهوری اسلامی زانو بزنه در مقابل شما، در مقابل خواست ما مردم که انسانیت برامون محوره، زانو بزنه و نتونه یک جنایت دیگه سازمان بده و یکی دیگه رو سنگسار بکنه. هنوز ادامه داره، هنوز ادامه داره و امروز رسیده به زندگی ریحانه جباری و امروز رسیده اینجا. میخواستن در گمنامی و در بی سر صدا به دارش بکشن، در حالی که زیر شکنجه قرارش دادن، در حالی که سعی کردن با شکنجه اعتراف بگیرن ازش، ولی مشخص میشه که بیگناه از خودش دفاع کرده و جرم کسی که تو ایران از خودش دفاع بکنه در مقابل متجاوز همینی که جمهوری اسلامی براش در نظر گرفته شده. اما تنهاش نذاشتیم، جهانی رو علیه این حکم غیر انسانی و اسلامی بسیج کردیم. 130,000 نفر تا آخرین آمارش من که دیدم 125,000 نفر بود. من مطمئنم ثانیه به ثانیه، دقیقه به دقیقه دارن از کشورهای مختلف، از ایران به خارج ایران، دارن در دفاع از ریحانه جباری دارن تومار جمع میکنن، امضا جمع میکنن و مانع شدن که جمهوری اسلامی بتونه آب خوش بخوره تو این ماجرا و به ریش مردم بخنده و بگه که یک بار دیگه جنایت کردم. تمام مجامع بین‌المللی رو وادار کردیم در رابطه با این، از اتحادیه اروپا گرفته تا سازمان ملل، در رابطه با این حساس باشن، توجه کنن و در مقابل این جنایت عکس العمل نشون بدن، از دولت سوئد تا جاهای دیگر رو. این قدرت ما مردمه، این قدرت شما مردمه، این قدرت شما کسایی که پای این برنامه نشستید و میگید نه به اعدام و میگید نه به سیستم قضایی حکومت اسلامی و میگید نه نه و نه به این همه جنایت. و جمهوری اسلامی از این وحشت داره، از این میترسه، از شما میترسه، از ما میترسه. ما کارمون عظیمه، شاید امروز خیلی به چشم ما نخوره که ما داریم چه کار عظیمی رو انجام میدیم، ولی باور کنید وقتی جمهوری اسلامی شکست خورد و نابود شد و سرنگون شد، داستان‌ها و فیلم‌های از این می‌سازن که چطور یک جامعه 70 میلیونی به پا خواست علیه توحش اسلامی، چطور نخواست و نپذیرفت این همه جنایت و این همه ناعدالتی رو، چطور از انسانیت خودش دفاع کرد جامعه. بنابراین بخشی از مبارزه ما، بخشی از وجود ما، بخشی از انسانیت ما اینه که بلند شیم هر روز و هر روز با هم، دست در دست هم مبارزه بکنیم و به حکومت اسلامی نشون بدیم از آن ما نیستی، به عهد عتیق و به توحش وصلی و ما به انسانیت وصلیم. اینو باید هر روز با مبارزمون نشون بدیم. شما رو خطید، بفرمایید عزیزم. سلام علیکم، خسته نباشید. سلام، خوشحال شدیم که شما رو دوباره میبینیم. من خیلی های دیگه که گفتم که خلاصه خوشحالم همیت شما رو مجدد. خب من قول داده بودم برگردم. بله خیلی خیلی خوشحالم صداتونو میشنوم. قول داده بودم که من برگردم. تو این مدت کارهای خیلی خوبی کردیم، خیلی حتما نتایجش هم شما میدونید و بعدا هم اعلام میکنیم
ولی خیلی خوشحالم دوباره میام همراه با شما، هم رزم شما علیه این ارتجاع اسلامی داریم میجنگیم. بفرمایید، تریبون در اختیار شما است، صحبت کنید. خدمت عرض کنم که در رابطه با این قاضیاشون من خودم یه تجربه دارم، میخوام خدمتتون عرض کنم. بله. من تو تهران یه آپارتمان خریدم و یک واحد به سر از اینا که نیم ساختن، یه واحد خریدم و فروشنده به اصطلاح که کلن 40 واحد بود، یعنی ما 40 تا خانواده بودیم، فروشنده دبه در آورد و حاضر نشد به ما سند بده، ما ازش شکایت کردیم. قاضی پرونده بعد از تقریبا 3.5 سال قاضی حکمی که داد خیلی خنده دار بود، یعنی طبق قوانین اسلامی و قوانین جمهوری اسلامی به ما گفت که این بانک، این آقا وام گرفته، وامش به بانک پرداخت نکرده، 500 میلیون تومان شما خواهشن برید 500 میلیون تومان از جیب خودتون به بانک بدین، سند رهن آزاد کنین، بعدن که سند آزاد شد، یعنی به نام همون آقا سند آزاد شد، بیاین ازش شکایت کنید که 500 میلیون تومان شما ریختید به حسابش، اون موقع ما میام به شکایتتون بررسی. بعد 2-3 سال رفتن و اومدن و هزینه کردن و این جواب به ما داد. الان هم هنوز خونه های ما سند نداره، اون مردی که خرم میاد و میره و آزاد و راحت، هیچ کاری حکم بر علیه داریم که باید الزام به سندم داریم، ولی قاضی یعنی اون جایی که باید بریم انجام بدیم میگه برید اول پولش بریزید، بس ما اگه بخوایم پولش بریزیم به حساب کنیم یه خونه دیگه میخریم. بله. این برای این مسئله چه جالب، یعنی ببینید ظلم تا چقدر. و بعد خدمتتون عرض کنم که من از اون دوست کارگرمون که کارگر کفش ملی بود و به نمایندگی از کارگر کفش ملی گفت ساعت 2 میایم جمع اداره کار، من یه خواهش از اون و از همه کارگرا و همه مزدبگیرا میکنم که در روز 11 اردیبهشت کار رو تعطیل کنن و از همون اول صبح به خیابونا بیان. آفرین. این برای چون این خیلی مهمه، چون بعضی‌ها مثلا میگن آقا ما سر کار میمونیم بعد از ساعت 2-3 سر کیف مثلا میریم یه کاری میکنیم، این درست نیست. از همون اول صبح کار باید، کار که اصلا برای تو کارخونه کلا تعطیله. بله. کلن تر تو هیچ کار، حالا شاید پرستار مجبور باشه کار کنه، اونم یه نفر میذارن بقیهشون میان بیرون. بله. مثل شیفتیش میکنن. بله. ولی کارگرها باید این کار انجام بدن و کل مزدگی را فرق میکنه، دانش آموز معلم ما 10-12 میلیون فقط بیکار داریم. بله. چند روز پیش یکی از این معتادا از طرف گروه معتادان گمنام که یک گروه متشکل هستن. بله. دوست عزیز واقعا متشکل ترین گروه هم که حتی با خارج از کشور هم اینا در ارتباطن و خیلی خوب در رابطه با اعتیاد عمل میکنن و تعداد که معتادا رو که خوب کردن ارتباط دارن خیلی خوب. یه فراخوان داد گفت ما در 11 اردیبهشت شرکت میکنیم. آفرین. و این یعنی واقعا این چیزایی که امسال عجیبه. بله. امسال عجیبه واقعا. خیلی. بعد در رابطه با همین مسئله قوانین میخوام یه بگم که تو تلویزیون جمهوری اسلامی همین چند وقت پیش، یه دیروز بری دو سه روز پیش اعلام کرد که 300 نفر از اولیای دم قاتلین خودشون رو بخشیدن. بله. یعنی مردم عقایدشون واقعا داره عوض میشه. توی برنامه جمعه آقای حیدری که چند میلیون بیننده داره و تلفن میکنن نظراتشون رو به صورت اس ام اس میدن، تو اون برنامه الان همه مردم ایران اون برنامه رو دیدن تقریبا، چون بیننده زیاد داره. بله. یعنی تعداد درصدی که نزدیک 85% گفتن ما قوانین جمهوری اسلامی رو برای چیزای جنایی و قتل و نمیدونم اعدام و اینا قبول نداریم. چه جالب. بله. بود که خود دعوت شدگان هم با هم نظر بودن و قبل از اینکه آراء مردم بخواد نشون بده آقای حیدری ازشون پرسید تک تک به نظر شما مردم در مورد قوانین چه قوانین جمهوری اسلامی چه نظری میدن، همشون بلا استثنا میگفتن که مردم نظر منفی نسبت به ما دارن. بله خیلی ممنون. باز بله. روز آفتاب روشن، من بیش از این مزاحمتون نمیشم. قربانش. بازم میگم خیلی خوشحال شدم. حزب کمونیست کارگری مثل یه درختی که داره رشد میکنه. هی شاخ و برگ پیدا میکنه و خلاصه ما بیشتر خوشحال شدیم. ممنون عزیزم. مرسی. بله دوست عزیزمون دو تا تجربه گفتن، خصوصا همین تجربه‌ای که گفتن 85% مردم وقتی صحبت میکنن میگن این قوانین قضایی حکومت اسلامی رو قبول ندارند. شما رو خطید، بفرمایید. جاوید عزیز درود بر شما. درود بر شما عزیزم، بفرمایید. قصه از کجایی؟ دل ما برای تنگ شده. خیلی ممنون، مرسی. قربونت برم، کوچیکم.
جاوی جان این سیستم قضایی نشأت گرفته از دین نجس اسلام دیگه، نباید توقع داشته باشی. عزیزم اگر حکومت ضد انسان است، خب برای ماست، برای خودشان که نیست. بله. کسی تا الان دیده مثلا یه بچه آخوندی یه حضرت آیت الله اعدام بشه یا مثلا زندانی بشه؟ نه. هنوز سابقه داشته؟ اینا فقط و فقط بخاطر برای جان مردم بدبخت عادیه دیگه. دقیقا. اگر یه انسانی بود در این همه بود، نه برای فقط خودشان. بله. اینا خودشان رو به انسان چیز کردن دیگه. شما مردم تو کوچه بازار، یعنی تو محل، تو محل کار، اینا کلن چی میگن سر مسئله اعدام که میشه، مسئله حکم اعدام ها، نمیدونم قصاص، اینا مردم در رابطه با این چیزها چجوری حرف میزنن؟ شما که تجربه دارید. آقای جاوید عزیز، مردم خیلی همه میدونن دیگه، زندان و فقر و بدبختی همش از اون بدبختی و بیچارگریه دیگه. بیچارگی که یارو وقتی داشته باشه نمیده مثلا رو به خلاف بره. مردم از فقر و بیچارگری اونا فقط زورشان به این مردم عادی میرسه دیگه، بیشتر از این که چیزی نیست. بله بله، خیلی ممنون عزیزم، ممنون که زنگ زدید، خیلی خوشحال شدم صدات شنیدم. بر بنیانگذار دین نجس اسلام در فرستم. ممنون، مرسی. بله، برنامه‌مون داریم به نتایجی میرسیم، داریم روشن میشیم بیشتر از این، نه فقط توی همین برنامه، تو فعالیت‌هایی که میکنیم داریم بیشتر با هم نزدیک میشیم، هم نظر میشیم، بیشتر قوانین اسلامی رو میشناسیم و باهاش میجنگیم. سازمان یافته جنگیدن با این قوانین خیلی مهمه. شما رو خطید، بفرمایید. سلام آقای جاوید، سلام عزیزم، بفرما. آقای جاوید، شما چرا اشاره نمونه اشاره نمی کنید به زندان گوانتانامو تو آمریکا؟ بعضی اشاره نمی کنید به این که جنایت آمریکا کشورهای مسلمان چه مسلمانای تو آفریقا کشته نمیشن؟ شما همش گیر دادی به سیستم قضایی ایران و نمیدونم اعدام و آیا تو کشورهای دیگه اعدام نمیشه؟ دایم که خود ضد انسانیه. بله، واسه همینه. بله، چرا میتونم الان توضیح بدم؟ ما گیر دادیم به ایران، واقعا جای تاسف. شما از اینا ناراحتین، داریم مثلا میگین که اعدام و ضد انسانو. میخوای ببین ادب بی ادب نشو با هم صحبت کنیم. اگه میتونی یه مدار از اون فرهنگ اسلامی فاصله بگیر. قطع کردید. آها، آفرین، قطع کردن. بریم از انگلیس صحبت کنیم، بریم از سوئد صحبت کنیم، بریم از نروژ صحبت کنیم، بریم از کاری که جنایتی که آمریکا تو گوانتانامو میکنه، تو عراق کرده، تو همه جا میکنه. نه تنها محکومه باید باهاش مبارزه بشه، و اتفاقا علیه اعدام تو آمریکا بازم ما هستیم، داریم میجنگیم. ولی واقعا کیلو، اجازه بدید من حتما به شما برمیگردم به بحث شما. شما رو خطید، بفرمایید. بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلام عزیزم، بفرمایید. علیکم، خسته نباشید. شما رو خطید. حالتون خوبه آقا؟ آره خوبم، مرسی، بفرمایید. عرضم خدمت شما، من یه فردی هستم 9 سال پاچی دارم، با این آخوندم خیلی زیدی هم آوردیم، یعنی پدر داره در آوردن اینا. بله. متوجه شدی؟ بله. اینا رو چجوری میتونم من ایران راهش میکنیم برن آقا؟ بله. خسته شدم هم دستی. بله. بله دقیقا خسته شدم پرشاهده. شما تجربه دارید از تو دادگاه ها رفتن با اینا، رفتید دادگاه و به قول معروف پی دادگاه اینا به تن شما به قول معروف مالیده شده. شما چجوری؟ چند بود یه بار اعدام بشم من؟ چند بود یه بار اعدام بشم؟ حالا بعد زنگ میزنم خدمت نزد میکنم. بله بله بله، خب ممنون، قربان شما، مرسی. بله، به من میگن چرا در رابطه با جنایت آمریکا در گوانتاناما نمیگید؟ محکومه، ضد انسانیه، ضد بشریه، حتی با یک تعداد تروریست، آدم کش، بمبگذار اجازه ندارید شکنجهشون بکنید. قانون آمریکا ولی دادگاه داره. تو آمریکا تو میتونی بری دادگاه، به علم قاضی بستگی نداره، اولیای دم بیمعنیه، تو میتونی وکیل داشته باشی، وکیل ازت دفاع بکنه، حق ندارن برای قتل اینا شکنجت بکنن، در این حال غیر انسانیه. ولی واقعا ایران اینجوریه؟ شما با ریحانه این کار کردید؟ شما با محکومین دیگه
همون 5 دقیقه پیش دوستی که اومد گفت تا صبح کتکم زدید، شلاقم زدید، شکنجم کردید که اعتراف بکنم فعال سیاسی هستم، شما با اون این کار کردید. ما فعالیت مستقیممون مستقیم، این تلویزیون مستقیما فعالیتش اینه که جمهوری اسلامی رو سرنگون کنه. تمام تلاشمون سرنگونی جمهوری اسلامی و برقراری آزادی و برابری تو ایرانه و از همه آدم‌هایی که تو ایران هستن میخوان به ما بپیوندن این سیستم ضد بشری اسلامی رو سرنگون کنیم. شما ترستون از اینه؟ شما رو خطید عزیز، بفرمایید. شما رو خطید. الو خط. سلام عزیزم، بفرما. الو سلام، خسته نباشی، حال شما خوبه؟ ممنون، بفرمایید. من از ایران با شما صحبت میکنم. ما قشر کارگر همین یارانه که میدن میخوانم یارانه رو برای ما قطع کنیم. نه بله. ما هممون کارگریم، ما هممون هیچ گونه از جایی دیگه سودی پودی هیچ گونه تو بانک نداره. اینا میخوان همین سی چلتمانی که میخوانم سی چلتمان ما رو اینا کنن قاعد کنیم. آفرین، درسته. اینا به ما رحم نمی کنن به هیچ که. بله بله، صحبت کنید، صداتون پخش. بله، قطع کردن. حق مردم رو میخورین؟ 7-10 تا نماینده 800 میلیارد تومان میگن داراییشونه. همین امروز توی دولت، توی مجلس جمهوری اسلامی، این از اینجا در اومده، از من حزب کمونیست کارگری نیست، خودشون دارن خودشون افشا میکنن. بعد من میگه برو تو آفریقا نگاه بکن ببین چه جنایتی میکنن. چشم، من آفریقا میتونم بشنم محکوم بکنم اگه جنایتی هست یا هر جا میشه، ولی مبارزه و متشکل کردن و سازمان به وجود آوردن و اتحاد به وجود آوردن علیه این جنایتکارای اسلامی کارن تو ایرانه. شما رو خطید، بفرمایید. بفرمایید. من در مورد اون خانمی که میگه گوانتانامو چی میدونم اعدام میکنه، فهم اول گوانتانامو 20 سال تو آمریکا همین تو اطراف جزایر اطراف کوبا یعنی بعد آمریکا خوب کارشو بلده، اونا دارن تروریست های مثل طالبان مثل اونا رو دارن میگن اونجا جمعاوی میکنن از اشتا حرفی کشه، اونا تروریست هم تروریست اسلامی مثل ایران هم این از این. بعد امریکا یک کشور اول قدرت اول اقتصادی امریکا نباشه که تمام کشورها تو هم میریزه. امریکا اقتصاد چه ببین؟ مردم چه ببین؟ اصلا اعدام نمی کنه مردم خود، مردم خودش رو که اعدام نمی کنن، اصلا کنال اعدام ندارن. شاید بزرگترین چیزشون فقط 7 عدد باشه، اون هی سال کارشش میدن 50 سال 30 سال 20 سال بعد آزادش میکنن. غذایی که اونا تو زندان میخورن بیشتر از غذایی که ما داریم میخوریم تو خونه. مرگ بر اون خانم و مرگ بر خامنه‌ای، خدا نگهدار. بله. خب این دوستمون، ما لازم نیست وقتی میخوایم جنایت جمهوری اسلامی رو نشون بدیم از یه سیستم غیر عادلانه دیگه دفاع بکنیم. حتی اگه کسی تروریسته وقتی تو زندانه زندانیه، هیچ کس رو نمیشه به جرم تروریست بودن شکنجهش کرد و ازش به زور اعتراف گرفت. ما اعتراف زیر شکنجه رو قبول نداریم و ضد انسانیه. ما محدودیت ایجاد کردن برای زندانی رو و اذیت کردن و آزار رسوندن بهش قبول نداریم. هر زندانی و همه زندانی ها باید از این نظر دولت آمریکا محکومه، ولی این دلیل نمیشه که اگه میخوایم دولت آمریکا رو محکوم کنیم بگیم خب آمریکا هم جنایت میکنه، جمهوری اسلامی هم جنایت میکنه، این به اون در. نه، هیچی به هیچی در نیست. جمهوری اسلامی و ما مردم ایران اجازه نمیدیم جمهوری اسلامی به خاطر جنایاتی که حتی کوچکتر یا هر اندازه جنایت تا هر کجای دیگه صورت میگیره بگه ببین اونجا هم چین هم اعدام میشه منم اعدام میکنم. ما شما رو به زیر میکشیم که شما اعدام نتونید بکنید. این از ما، این از حزب کمونیست کارگری ایران. شما رو خطید، بفرمایید. سلام آقا جمیل. سلام عزیزم. جواب خواهرم رو میخواستم بدم. خانم محترم، تو داری فارسی حرف میزنی، داریم در مورد کشورمون، در مورد آیندهمون حرف میزنیم. آفرین. من یکی از اونایی که بدبخت شده همین جمهوری اسلامی هم، زیر شکنجه جمهوری اسلامی شکمم پاره شد که من 6 ماه انداختن بدون هیچی اصلا جرمم ثابت نشده، 6 ماه انداختنم با شکم پاره داخل زندان. چه در مورد کجا حرف بزنید؟ گوانتانامو خود شبکه خصوصی خودتون دارن حرف میزنن مال سپاه، به ما مربوط نیست که گوانتانامو نمیدونم چیتون. ما داریم فارسی حرف میزنیم. من از نماینده های بین گروه وطادان گمنام درخواست میکنم که این پیام رسانی کنن. من در مورد روز 11
اردیبهشت بله. که ما تصویر ذهنی آزادی داریم، آزادی از مواد مخدر خیلی بند بدون هیچ قید بندی که در مورد جمهوری اسلامی هستش. یعنی ما زیر نظر هیچ ارگان جمهوری اسلامی نیستیم. بله. خوش میدید؟ بله. از نماینده بین گروه خواستم که پیام رسانی کنن. ما هر شب جلسه داریم، هر عضوی میتونه شرکت کنه در پیام رسانی و روز 11 اردیبهشت همینطور که از مواد مخدر ما راهی پیدا کردیم میتونیم حکومت جمهوری اسلامی هم سرنگون کنیم. خیلی ممنون، مرسی. حکومت مردم با حزب کمونیست کارگری و با وجود تاثیر ذهنی که از خودمون و خداوندمون داریم. بله ممنون عزیزم، مرسی. من خواستم فقط اینو بهت بگم، تو حیف اسم خواهر که بذارم که بزن بهش بگم خواهر. بله بله خیلی ممنون عزیزم. حیف اگر من گفتم خواهر. بله ممنون، مرسی. نه توهین نکنیم، توهین آره بله. هفت تا پرونده مال جمهوری اسلامی دارم. یه هفت تا پرونده رو گذاشتم تو کمد، یه روز درشون میارم میدارم شو جلو همین زنی که حرف زد. خیلی ممنون، مرسی. بله ما کارمون اینه، ما تلاشمون اینه که اعدام تو اون مملکت ور بندازیم. ایران یکی از بزرگترین کشورها هست که الان مبارزه با اعدام داره توش صورت میگیره. علیه اعدام هیچ کشوری، حتی اونجاهایی که توش اعدام صورت میگیره، اینقدر مبارزه علیه اعدام توش قوی و متشکل نیست. به مردم اینقدر نسبت به این مسئله آگاه نیستن، چون ما نذاشتیم این صدای مردم، صدای کسایی که بهشون ظلم میشه خاموش بمونه. شما رو خطید، بفرمایید. درود به شما. ضمن که حرف تمام شما رو و تمام شنوندهایی که تو الان بودن در رابطه با این خانم درسته، من یه چیز دیگه میخوام بهش بگم که کاملش کنم. میگم خانم، اول از همه ما ایرانی هستیم، ما زبانمون ایرانی، محل زندگیمون ایرانی، فرهنگمون ایرانی، تو ایران بزرگ شدیم. خب ما اول بایستی به اصطلاح انسان اول باید خونه خودش تمیز کنه، از کثافت پاک کنه یا بره کوچه رو تمیز کنه. دومن خود جناب عالی که یه خانمی اگر کسی به تعرض کنه، شب داری میری بیرون یا یکی میاد در خونه حمله میکنه، داخل خونه تعرض میکنه به خودت، به جناب عالی. خب شما که از خودت دفاع کنی، این قاضی که تو میگی چرا بهش داری حمله میکنی، که از خودت دفاع کنی محکومی، از خودت دفاع نکنی هم محکومی. برو سرگذشت خانم ریحانه رو نگاه کن، بیچاره از خودش دفاع کرده، تازه به خصوص اگر کسی که به حمله میکنه پاسدار باشه، تو که بدبخت محکومی که هیچ خانواده تن محکوم میشه. نه. اگر بسیجی باشه محکوم میشه، خانواده تن محکوم. اگر نمیدونم پولدار باشه همینطور، اگر آخوند باشه همینطور، اگر ساواکی باشه همینطور. از چی دفاع میکنی؟ خیلی ممنون، خدا قربان شما، مرسی. به بیچاره وزارت اطلاعاتی ها، طرفدارای حکومت چقدر تنها هستن تو این تلویزیون. کسی به دادشون نمیرسه، کسی نمیاد ازشون دفاع بکنه، کسی نمیاد وقتی به اصطلاح میخوان موضوع رو عوض بکنند بیاد بگه که بله ایشون راست میگن. چقدر خوبه یکی از همین قضات آدم کش بیاد بگه که اسلام حق داره، اسلام حق داره اعدام میکنه، اسلام حق داره که خون با خون جواب میده، اسلام حق داره که این همه تعداد اعدام تو اون مملکت زیاده، اسلام حق داره که این همه تو اون مملکت جنایت صورت بده. نمیتونید از جنایت خودتون دفاع کنید، نمیتونید. به خاطر اینکه هر کس شما رو نگاه میکنه، توی چهره شما، توی زندگی شما دزدی، غارت، استفاده از به قول معروف بیت المال مردم، استفاده از دسترنج مردم، استفاده از کار و زحمت مردم، بهرمند از بهترین امکانات تفریحی، بهداشتی، خوراکی، همه اینا رو تو چهره حکومت نگاه میکنه و از اون سر نگاه میکنه که همین حکومتی که مظهر دزدی، مظهر غارت هست، روز به روز داره مردم رو بیشتر اذیت میکنه و بیشتر چپاول میکنه. ببخشید. بله. بله. این از این برنامه. این برنامه در ادامه یه مبارزه جانانه علیه حکومت اسلامیه. این برنامه فی‌البداهه همین الان به عقلمون یا به ذهنمون نرسید. شما رو خطید، بفرمایید.
سلام علیکم. سلام. بخیر. خوبی آقای جاوید؟ ممنون عزیزم. ممنون. مرسی. راجع به این سیستم قضایی حکومت اسلامی می‌خواستم چیزی رو عرضتون بگم. بفرما. آقا این از زمان اوائل انقلاب گرفته از حاجان آیت الله بود که بود خلخالی. بله. تا الان اصلا قدراتشون هوایی نمیدونم از روز چی دارن قضاوت میکنن. بله. از روز چی نه نمیدونم اینو از رو دعای قرآنی میگیرن اصلا زندانیاشون زندانی وضع زندانیاشون وضع قطع اعضای بدن داریم. بله دقیقاً اعدامشون اصلا اینا از طریق حقوق بشر جهانی واقعا شایسته نیست. خودتون بیشتر در جریان هستین. بله دقیقاً آفرین. بله خیلی نکته جان راهکارش به نظر من عزیزم اینه که راهکارش خیلی ساده است. من راهکارش الان توضیح میدم شما رو قطع میکنم. راهکارش خیلی ساده است. چند نفر تو محلتون هستید؟ چند نفر سر کارتون هستید؟ محله و کوچه و نمیدونم محل زندگیتون، محل کارتون، محل درستون چند نفر هستید؟ چند نفر با هم هم عقیده هستید؟ چند نفر فکر میکنید این سیستم ارتجاعی و عقب مونده و ضد بشریه؟ به نظر من صداتون رو باید یکی کنید. همونطوری که میاد رو تلویزیون کانال جدید و رو تلویزیون کانال جدید محکوم میکنید این حکومت رو، اولین قدمتون اینه که همسایتون رو با خودتون هم صدا کنید. اولین قدم کارتون اینه که تو جمعتون تو محلتون بشینید دست جمعی با هم صحبت کنید. حرکتتون باید این باشه علیه اعدام ها تو محل اعدام اعتراض کنید. نذارید زندانی رو بالای چوبه دار ببرن. ما تو سیرجان داشتیم که دوتا محکوم به اعدام رو تناب دار و مردم یورش میبرن به نیروی انتظامی. یورش میبرن، نیروی انتظامی رو فراری میدن، ماشینشون رو با آتیش میکشن و دوتا زندانی محکوم به اعدام رو نجات میدن. ما میتونیم این کار کنیم، باید این کار کنیم. میایم رو تلویزیون حرف میزنیم، درست. میایم تومار امضا میکنیم، درست و خیلی به جا. میایم اعتراض میکنیم، میایم افشا میکنیم، درست. ولی یک جا رو زمین سفت تو محلمون، تو جایی که دارن اعدام میکنن، تو محل اجرای اعدام میگیم نمیذاریم. راهکار ما اینه. راهکار ما عملا ماشین اعدام جمهوری اسلامی رو فلج کردنه. بذار از ما وحشت کنن. بذار جمهوری اسلامی از ما بترسه. بذار بدونن وقتی یک کسی رو اعدام میکنن، میخوان اعدام بکنن، جامعه عکس العمل نشون میده. جلوی این بربریت باید بگیریم. مبارزه علیه اعدام فقط مبارزه علیه اعدام نیست. فقط نجات دادن جون یک فرد اعدامی نیست. فقط دفاع از حرمت یک انسان نیست. دفاع از زندگی خودمونم هست. دفاع از سطح معیشت خودمونم هست. دفاع از حقوق کارگرم هست. تو اول ماه مه همین دوستان اومدن خیلی صحبت کردن در رابطه با اول ماه مه تظاهرات. یکی از خواسته ها باید بشه علیه مجازات اعدام تو مملکت، علیه قتل دولتی، قتل عمد دولتی. یکی از خواسته هامون باید باشه. جنبش کارگری، رهبران کارگری باید اینو بالای خواسته هاشون بذارن. راهکار ساده هست، ولی شمایی که جلوی صف هستید، شمایی که نمیپذیرید این توحش اسلامی و خدایی و پیغمبری رو و امام ها رو نمیپذیرید اینا رو و توحش حکومت اسلامی رو، نیرو بسیج کنید، آدم بسیج کنید و این بسیار حیاتیه و خیلی جا داره که ما روی این بخش بیشتر کار کنیم و بیشتر هم نظری کنیم. بله من مدت ها تو برنامه نبودم، امروز صدام خیلی میگیره. به هر حال برنامه به نظر من داره به نتایج خوبی میرسه. شما بینندگان موضوع و اون اساره اصلی جنگی هستید که علیه جمهوری اسلامی داره سرود میگیره. شما کارسازید،
جمهوری اسلامی از آدمایی مثل شما که میاد روی این خط حرف میزنید وحشت داره و میترسه. شما میتونید تعیین بکنید که خیلی از قوانین اینا رو ما همینجوری خودشون ذره ذره سعی کردن یه جوری تلطیف بکنن، یه جوری مثلا بگن قانون سنگسار تو قانون هست ولی برای بناب مصالحی ما الان انجام نمیدیم، یا قرار بود مثلا سکینه محمدی آشتانی رو حکمش اعدام سنگسار بود، حکم سنگسار بهش داده بودن، بعد گفتن نه اصلا مسئله سنگسار نبود چون ما سنگسار بیابرو کردیم تو دنیا، چون سنگسار کوبیدیم تو سر حکومت اسلامی تو دنیا و نذاشتیم آب خوش از جمهوری گلوی جمهوری اسلامی پایین بره تو دنیا، و گفتن اصلا مسئله سنگسار نبود، ما قرار بود سر مسئله اعدام و اعدام بشه و بعد الان نمیدونم خانوادش یه جوری رضایت دادن و بعد مسئله عفو شد و فلان، اگه ما نبودیم اونم اعدام شده بود و اگه شما مردم نبودید تعداد بیشتر از اینا اعدام شده بودن. شما رو خطید، بفرمایید. من اجازه گرفتم بیام رو خط سریع یک نکته رو بگم. بله بفرمایید. شما علیه مجازات اعدام گفتید، من با توجه به این که مدتی پیش بحث اعدام بود و علیه اعدام خانومی اومدن، دوبار اومدن، خودشون رو دومین بار کارشناس اینطوری معرفی کردن، کارشناس حقوقی هستن توی ایران و کیسای زیادی دارن که یک نمونه را مثال زدن و پرسیدن از مجری برنامه‌تون که کیسی که به عنوان مثال افرادی میرن میبینن خواهرشون با مردی هست و بعد قتل صورت میگیره چی؟ اونا هم نباید اعدام بشن؟ واقعا من وقتی که این صحبت رو از یک کارشناس به قول خودش جوان کارشناس حقوقی میبینم، وکیل میبینم تو نظام جمهوری اسلامی، یا شب گذشته وقتی راجبش قاسم شیخان میخوندم که این وکیل چطوری مرید قانون اساسی جمهوری اسلامی و ولایت فقیهشه، واقعا انسان بایستی بگه مرگ بر مرگ واقعا مغزی بر کسانی که شعور اون رو ندارن در این سیستم قضایی یاد گرفتن، به اصطلاح قانوندان شدن، ولی هرگز زیر سوالش نه تنها نبردن بلکه تلاش میکنن که وکلای موکل خودشون رو قانع کنن که طرف دیگه قاتل به اصطلاح حکمش اعدام باشه. واقعا ننگ و نفرت بر این افراد. و به اون فاتی کماندو میگم صدای تو شناخته شده است، یک گاهی میای رو این خط بدون که برگه وزارت اطلاعاتی که به تو داد برمیگرده و قبل از سال 1388 گوانتانامو فقط کیوان جاوید کمکت کرد، تو نوک دماغ خودتو نمیبینی گوانتانامو رو میخوای با خبر بشی چی میگذره. مرگ بر شما که همیشه مانع آگاهی مردم هستیم. من موندم جمله آخرم هم بگم و برم، موندم این رژیم کثیف شما سرنگون بشه عاقبت امثال تو چه خواهد بود. تو میدونم اولین کسی هستی که مینی روب میپوشی بزک میکنی میای تو شهر قدم میزنی، شما نونو به نرخ روز خوردین. مرگ بر شما. ممنون عزیزم، مرسی که اومدین رو خط توضیح دادید. ممنون. بله اتفاق بسیار به نظر من جانانه ای که تو نور افتاد و نجات یک محکوم به اعدام که جمهوری اسلامی میرفت که به دارش بکشه و یه بار دیگه انتقام بگیره از جامعه، خانوادهش اومدن تناب دار از گردنش باز کردن و جوون رو برگردوندن به زندگی و انسانیت رو برگردوندن یه بار دیگه به جامعه و دوستی و مهربانی و همبستگی رو برگردوندن به جامعه. درست همین روزایی که جمهوری اسلامی میخواد ریحانه رو اعدام کنه، این مادر مبارز و شجاع تناب دار از کسی که قرار بود اعدام بشه باز کرد. شما رو خطید، بفرمایید. سلام عزیزم، شما رو خطید. سلام عزیزم، من گوش میکنم. سلام، خسته نباشید. خوبه؟ خیلی خوب. قربان شما، بفرما. خواهش میکنم. حقیقت آقا کیوان، از سیستم قضایی حکومت اسلامی ضد انسانی شما میگین، ما قبول داریم این حکومت هیچ گونه درست نیست، یعنی از پای اصولش که حساب کنی درست نیست. خب
میگن جونتون بگم، میگن طرف کله گنده درست نیست ولی زیر دستا چرا میزنن سر هم دیگه. خب شما حساب کنید میگه سهم از ما بهتران ثروت و امن و اما، خب سهم از ما ندارا فقر و زندان و بلا در میان سه جهان تورات و انجیل و قرآن، ما که هیچ کدوم اینو قبول نداریم. مردم ما به همدیگه رحم نمی کنن. شما اگه یه روزی سیستم قضایی حکومتی اسلامی میخوای بذاری بگو بابا شما تا حالا دوربین مخفی دیدی اینا که میخندین؟ اگه تو کشور ایران اینجوری درست کنن و بابا کن یارو با چاقو میزنن میگن تو چرا اینجوری مسخره بازی کردی که ما رو به خنده تو تلویزیون نشون دادی؟ بله. اول میگن انسانیت رو شما یه روز بنویس رو سیستم قضایی، چرا شما رو به حکومتی، شما رو به همیشه پرونده های سیاه درست میکنن، چرا گرونی درست میکنن؟ بله. چرا شما خودتون یه روز انسان نمیشید؟ چرا رانندگیتون درست نیست؟ چرا به همدیگه رحم نمی کنی؟ چرا جنس‌ها رو انبال می کنی به شیش برابر می فرستی؟ تو به حساب کنی این بچه خودت بخواد بره اینو بخره اونو بخره، تو که به همدیگه رحم نکنی به قول یارو گفتم کله گنده هم به ما رحم نمی کنه. اول پایه اساس میگن اول پله‌ای که شما رحم داری یه خود نمیده از پنج طبقه پنجم برسی، از پله پایین میری. پله پایین که درست بشه اون گرومسابه که حکومت ریده توش اینم که نگاه کنه هیچ موقع چارت نمی کنه. هیچ شوقه این کار رو نمی کنه. اول از این همین هم بگم میگن نقشه ایران رو نگاه کن بعد حرف رو بزن. چرا این شد گربه؟ زمان شما مگه گربه بود؟ و تو خاک ایرانی که میخوره به گربه صفتی خودش نشون میده اطلاعات ایران واسه چی طبیعه؟ به خاطر اینه که چی؟ پاچه خار ما زیاد داریم تو مملکت ما. پاچه خار هایی که اینجوری هستش همیشه چی؟ فقر و بیچارگی و حتی حقوق کارگر ضایع میشه. حق حقوق کارگر و چی ضایع میشه؟ اون گنده بلند میشه چیکار میکنه؟ حق حقوق کارگر رو نمیده، اون بدبخت داره دزدی میشه، هزار تا مصیبت درست میشه، فساد درست میشه، بیچارگی درست میشه، نامردی درست میشه، به هم دیگه رحم نمیشه. مملکت ما فقط رواج این شده الان زیر پرده پوشش تو نمیدونی چقدر فساد و کثافتی و ایکس و هزار تا درد و مریضی هست. بله. کشورهای دیگه اگه رواج هست اینجا نیست، اینجا هست. بله. بله. اینجور چیزا رو خداییش من میخوام یه روزی ببینم تو برنامه تون عوض که اینا نوشی این رو نوشی بگید ما دوست داریم یه روزی انسانیت رو توی جامعه خودمون بهترین روش رو ببینیم. دقیقا. بله. قربون شما برم عزیزم. خواهش میکنم عزیزم، خیلی کار خوبی کردید، زنگ زدید ولی جواب خودتون و خودتون خوب دادید، یعنی حرفتون اومد و از مردم خواستید مهربون باشن، از مردم خواستید با هم باشن، از مردم خواستید احترام همدیگه رو نگه دارن و بعد توضیح دادید که در جامعه‌ای که تمام امکانات دست یه سری کله‌گنده هست، یه سری اوباش، یه سری قاتل، یک دولتی که دولت قاتل‌ها هست، دولت دزدها هست، مردم میندازه جون هم، زندگی رو سخت میکنه، امکانات دوست داشتن رو محدود میکنه، آدم‌ها رو وادار میکنن که برای یه لقمه نون دست رو دست هم بذارن، یه لقمه نون از گلوی همدیگه بکشن بیرون و خودشون سیر باشن. جامعه رو باید از اساس عوض کرد تا انسانیت هرچی بیشتر عمومی بشه و مال همه جامعه بشه. تو جامعه‌ای که رقابت، یعنی باید بجنگی و باید تلاش روزمره این باشه که خانواده خودت و خودت فقط سیر نگه داری و فقط بتونی نون پول نون آبتو فقط در بیاری، معلومه که این جامعه جامعه خشنی میشه، جامعه ای که مجبور به جنگ تا زنده بمونه، قانون جنگل میخوان تو اون جامعه پیاده کنن. اما علی رغم همه این مصائب، همه این بدبختی ها، همه این سختی هایی که به ما تحمیل کردند، نگاه کنید 130 چند هزار نفر آدم میان در دفاع از یک زن که هیچ منافعی ندارن، اعدام بشه یا نشه، ریحانه اعدام بشه یا نشه، به من چه؟ مثلا یکی میتونه اینو بگه، میگه که من برای خود زندگی خودم موندم، من برای نان شب خودم موندم، من برای کرایه خونه و اجاره خونه خودم موندم، پول آب و برق خودم ندارم، حالا بیام برم یک کسی که 7 سال پیش یکی رو به قتل رسونده، یه پاسداری رو، حالا هر چی، یه اطلاعاتی میگم، به قتل رسونده، بیام از اون دفاع کنم، کانون نویسندگانی باشم که بیام بیانیه میدم و قتل عمد دولتی رو تو جمهوری اسلامی محکوم بکنم، چه کار دارم؟ میرم کتاب خودم رو میمیسم و داستان خودم رو میگم و پول خودم رو در میارم و کتاب میمیسم که اصلا به اسلام و به جمهوری اسلامی هم بر نخوره و فروشش رو برمیدارم زندگی میکنم. ولی اینطوری نیست. تو همین
جامعه ای که حکومت اسلامی به قهقرا میخواد بکشونه، مردم بلند میشن از انسانیت دفاع میکنن و اینو باید دید، این جنبه رو باید دید. تو این شرایط که آدم ها اینطوری از انسانیت دفاع میکنند، وقتی ما این حکومت بندازیم، وقتی این حکومت رو سرنگون کنیم، وقتی عدالت و برابری و انسانیت عمومی بشه، انسانیت مال همه آدم ها بشه، قانون برابر مال همه آدم ها بشه، نمیدونم دادگاه ها دادگاه های انسانی باشن، نه بر اساس مجازات، نه بر اساس تنبیه، بلکه بر اساس آموزش باشه حتی تو زندان ها، برگردوندن انسان ها به زندگی و به اجتماع باشه، هدف انتقام و خون در برابر خون نباشه، این جامعه انسانی نمیشه؟ این جامعه در مقابل به قول دوستمون دوربین مخفی نمیخنده؟ این واقعا آدم ها مریضن که نمیتونن بخندن امروز؟ یعنی دوست نداره تو ایرانی دوست نداره خوشحال باشه، دوست نداره خوشبخت باشه، دوست نداره تفریح داشته باشه؟ وقتی همه اینا رو از ما میگیرین، از مردم میگیرین، خواه آدم ها تحت فشارن. جامعه رو باید ساخت، اینا رو باید از حکومت به زیر کشید تا بتونیم به آزادی، به خوشبختی، به رفاه، به کرامت انسانی برسیم. شما رو خطید، بفرمایید. سلام عزیزم. سلام علیکم. سلام آقای جاویدی، حال شما خوبه؟ ممنون عزیزم، مرسی. سلام عرض ادب داشتم خدمت شما و بینندگان عزیزتون. شما به خاطر چیزین دستگاه سیستم دستگاه قضایی ایران دارین صحبت میکنین؟ بله. سیستم دستگاه قضایی ایران یه جوریه که والا به خدا این هر چیزی که پول داره مال اونه. بله دقیقا. مال پول داره هستش، مال اون آدمی که پول نداره مال اون نیستش. بله. الان من از شهرستان خلخال زنگ میزنم. بله. بعدن یه نفری که پولدار بود، یه قاضی به اسم آقای گولیزاده بود، اینا یعنی پولداره میخواست بهش بگه که این کارا بکن، باید این حکم بدی. بله. نداده بود، پولداره زده بود توی دادگاه، قاضی را زده بود، فوش و پخکاشی و اینا فلان، دادگاه خلخال نتونست اینا دو ماه نگه داره. من. یعنی دادگاه خلخال همش متحد شد که اینا دو ماه توی زندان نگه دارن. بعدم بهشون نزدیک 3-4 سال زندان دادن، رفت تجدید نظر، شکست و فلان. الان برای قاضی هم مشکل ساز شده. بله. یعنی برای قاضی هم پاپوش درست کردن. والا به خدا اینجوری که میگن این دستگاه قضایی، سپاهی هم اونجوری هوای سپاهی هم نداره، یعنی نمیتونن. سپاهی هم فقط مال پولدار هست. بله. مثلا میان رو خط میگن آقا این دستگاه قضایی از بسیجی ها، از این سپاهی ها اینا حمایت میکنه، نه اونجوری هم نیستش. به خدا من خودم یعنی شاهد قضیه بودم، یکی از پاسدارا همه پرونده داشت، پس وقت محکوم شد، زندگیش رفت به خاطر اینکه این یارو چیز نشه تو سپاه اینا، حالا آقا تسلیم به حکم شد. ولی پول داشته باشی آقا، الان شما تو ایران پول داشته باشی قتل بکنید، قتل به خدا قصاص نمیشی. الان من از ملت هر کسی که از صدای من میشنوی ازشون میخوام که آیا اینا کسی را میشناسن که یارو پولدار بوده قصاص شده، یعنی قتل کرده که قصاص شده؟ نه، امکان نداره. پول داشته باشی هر حکمی که بتونی تو میتونی تو دادگاهی چی ایران بگیری. به خدا سر شاهده زنین من همینجوری یه پول داره از دست من در آورد، نتونستم هر جان خواهی دادم دیوان حالش همه جا رفتم نتونستم. آقا نمیدونم آشینا دارن چه کار میکنن. دستگاه قضایی مال پول داراست، هوای نه بسیجی را داره نه سپاهی را داره، فقط مال پول داراست. بله نکته مهم. یعنی پول داره ده بود قاضی را تو دادگاه، خدا شایده نتونستم پول داره بگن آقا بالای چشت ابرو هستش. امری باشه من در خدمت. ممنون عزیزم، نکته خوبی گفتی. بله بخش زیادی، بله اونایی که پول دارن این مملکت رو دست اوناست. اونایی که خودشونو توی این سیستم جا دادن، اون نمایندگان مجلس، اونایی که میلیون میلیون دلار، میلیون میلیون میلیارد میلیارد تومان پول دارن، معلومه این حکومت مال اون اقلیت مفتخور، اون اقلیت پولدار، اون اقلیت. اینجوری نیست که اگه مسلمون باشی یا مثلا نمیدونم شیعه اثناعشری باشی بعد مثلا دعوت بشه با فلان اینا در رابطه با تو عدالت برگزار میشه. نه اینطوری نیست. طبقه ای که
اونایی که قدرت دستشونه، دولت دستشونه، قدرت اقتصادی دستشونه، به قول این دوستمون میخرن، پول میدن، باج میدن، نمیدونم رشوه میدن، به خر خودشونو میرونن. ما اساس کارمون اینه که کل این سیستم، کل این بساط حماقت اسلامی رو از اون مملکت جارو کنیم. و شما مردم فکر میکنم خیلی نیرو دارید و خیلی قدرت دارید که با هم این کارو بکنیم. شما رو خطید بفرمایید. گوش میدم عزیزم، شما رو خطید. آقای ترابی؟ بله عزیزم، شما رو خطید، صداتون پخش میشه، صحبت کنید. عزیزم سلام. سلام، من صداتون رو میشنوم، وقت شه که صحبت کنید. آقای ترابی، سیستم قضایی حکومت اسلامی ضد انسانی هست. نه. و خیلی مردم ایران دارن زرد میکشن از این سیستم غیر انسانی قضایی. بله. باید چی کار بکنیم ما مردم ایران؟ شما خودتون تجربه ای از این سیستم قضایی، از همین دادگاه‌هاشون، از همین آخونده و قضاتشون اینا دارید یا خاطره؟ خیلی خیلی افتضاح، خیلی بیخود، خیلی مزخرف. اصلا خسته شدیم دیگه از این حکومت. بله بله، خیلی خسته شدیم. بله، خیلی ممنون که اومدی رو خط عزیزم. میتونم بپرسم از کدوم منطقه زنگ میزنید؟ از کدوم، از ایران زنگ میزنید فکر میکنم، درسته؟ از ایران زنگ زنم، از شمال. بله، خیلی ممنون، مرسی که زنگ زدید. این کل حکومته. ببینید، نمیشه یک جایی روی این حکومت دست گذاشت، روی یه جایی یه نکته مثبت از این حکومت بیرون کشید. جدیداً همین لاریجانی رئیس قوه قضاییه میگه که تو مملکت به زنا که ظلم نمیشه. این یکی حرف دیروزه یا امروز لاریجانیه. تو این مملکت به زنا ظلم نمیشه. این مملکت زنا آزادی کامل طبق قوانین اسلام دارن. وقتی به وضعیت زنا نگاه میکنیم، وضعیتشونه که همتون میدونید و همتون میبینید. وقتی به دادگاه ها برمیگرده که همتون میدونید. وقتی به روابط آدم ها و بزرگسالا با هم برمیگرده میدونید. وقتی به شکایت و شکایت کشی و اینا برمیگرده که میدونید. به قول دوستمون باید پولدار و میلیونر باشی تا بتونی به باج به اندازه کافی بدی دم اینونو ببینی تا بتونی به اصطلاح کارتو پیش ببری، حق یک کسی رو ضایع بکنی. کل این سیستم، کل این مناسبات، کل این قوانینی که اینا گذاشتن در خدمت خودشون و در خدمت چپاول مردم گذاشتن. اما همونطوری که گفتم، با تمرکزی که امروز برنامه‌مون ما داریم روی مسئله سیستم قضایی حکومت اسلامی، کسی نیست که تو ایران زاده شده باشه، تو ایران زندگی کرده باشه و تجربه تلخی از نابرابری و از واقعا از این تبعیض عظیم قضایی تو ایران رو نچشیده باشه و یا تجربه تلخشو نداشته باشه. باور کردنی نیست، باور کردنی نیست که میتونه یک قاضی، یک آخوند، یک دادیار، حتی یک دادیار میتونه زندگی تو این رو اون رو بکنه، میتونه شما رو به هر جرمی که دلش میخواد به زندان بندازه، میتونه بدون حتی کمترین مدرک کاری بکنه شما به قتل اعتراف بکنین، میتونه تمام شواهد رو در نظر، یعنی بذاره کنار و ندیده بگیره و شما رو متهم بکنه که درست فلان روز که فلان جا سر کار بودید و 100 تا شاهد دارید و نمیدونم توی حتی توی کارخونه یا تو دانشگاه بودید و اینا، میتونه ثابت بکنه، میتونه ندیده بگیره و شما رو به زندان میندازه و شما رو محکوم به اعدام بکنه. تجربه شخصی خودم، تو زندان، وقتی زندان لنگرود بودیم، یکی از همبندیهای ما رو زیر شکنجه وادار کردن، اونقدر شکنجهش کردن که اعتراف بکنه، یکی رو کشته، یکی رو به قتل رسونده. وقتی زیر شکنجه اعتراف کرد و بردن دادگاه، یه جمله به اون به اصطلاح حاکم شهر گفت، گفت ببین من این قتل رو صورت ندادم، من کسی رو نکشتم، ولی اگه منو دوباره ببرید زیر شکنجه، همین الان بهتون بگم من این کار کردم، من حاضر نیستم و نمیخوام، اگه مرگ میخواد به سراغ من بیاد، بهتره که شما منو برید راحت یه گلوله بزنید منو بکشید.
ولی اگه من میخواد ببرین زیر شکنجه و شلاق منو میخواد بکشی، اعتراف بگیرید که من بمیرم، من میگم این قتل انجام دادم. این سیستم قضایی و اعتراف گیری و اعتراف کسب اطلاعات از زندانی تو اون مملکت مهم نیست، فقط برای زندانی سیاسی نیست، بخش زیادی از جوانای بیکار، یه تعدادیشون تو مناطقی میرن دنبال گنج و نمیدونم از اینجور چیزا، این جرمه. تو بری تو کوه و دشت و دمن اگه بخوای به اصطلاح الا هر چیزی میخوای به قول خودت یه جای یه گنجی، یه طلایی، یه چیزی عتیقه پیدا بکنی، قپانیشون میبندن، شلاق میزنن، کتکشون میزنن، تمام دزدی های اون منطقه رو یکی یکی اسم میبرن و کتکشون میزنن. به طرف وقتی میخواد زیر نمیره زیر شکنجه و شلاق، یکیش رو همینجوری کیلویی قبول میکنه. ما این سیستم رو نمیخوایم. شما رو خطید، بفرمایید. سلام میکنم کیوان جاوید به شما و همه بینندگان عزیز. گوشه دیگه از سیستم قضایی وضع زندانهای زندانها و زندانیان سیاسی هست. شما شعلا دانشور بله، شما شعلا دانشور هستید درسته شعلا؟ بله خیلی خوشحال بله شدم. ما جای شما رو امروز اینجا گرفتیم. بله بله، میخواستم این خبر رو براتون بگم و به نظر من وضعیت اضطراری هست در رابطه با بند 350. بله بفرم. باید به حمایت از این زندانیان شتافت. بله گوش میدم، بفرمایید. بله، خبر حکایت از حمله جنایتکارانه گارد شورش رژیم اسلامی به بند 350 اوین هستش. صبح امروز 28 فروردین حدود 100 نفر از ماموران جنایتکار گارد شورش رژیم اسلامی برای بازرسی وارد بند 350 اوین شدند. در برابر ورود این سرکوبگران و رفتار تحقیرآمیزشون، زندانیان سیاسی به اعتراض و مقابله برخواستند. در مقابل این اعتراضات، جنایتکاران گارد ویژه زندانیان سیاسی را مورد حمله وحشیانه قرار دادند و آنان را مورد ضرب شتم خود قرار دادند. بازرسی وحشیانه گارد ویژه حکومت 5 ساعت به طول کشید و در جریان این درگیری 32 نفر از زندانیان سیاسی بند 350 از جمله عبدالفتاح سلطانی، محمد امین هادوی، سعید متین‌پور، بهنام ابراهیم داده، بهزاد عربگل و هوتن دولتی به سلول‌های انفرادی 240 انتقال یافتند. همچنین در نتیجه حمله جنایتکاران 4 نفر زندانیان سیاسی به اسامی امید بهروزی دچار پارگی رگ دست، اسماعیل برگری دچار شکستگی دنده، اکبر امینی دچار شکستگی سر شدند و یکی از زندانیان نیز دچار حمله قلبی شد و وقت CCU بیمارستان انتقال یافتند. همچنین چند نفر زندانیان دچار جراحاتی در انگشتان دست و پا و خونریزی در صورت شدند. فضای انفجاری در کارخانجات میان مردم رژیم اسلامی رو واقعا به وحشت انداخته. این رژیم که کارگران رو زندانی میکنه، فعالین سیاسی رو تو عرصه‌های مختلف دستگیر میکنه تا اعتراضات مردم رو عقب بزنه، الان میبینه که زندان به ادامه اعتراض مردم تو جامعه تبدیل شده. در همین راستاست که وحشت داره، ترس داره و حمله میکنه به زندانیان. این جنایتکاران شارخ زمانی رو زیر فشار قرار میده و هر روز یک جای تبعید میکنه و مدتی که فشاراشو شدت داده. حمله وحشیانه رژیم اسلامی به نظر من به بند اوین و فشارهایی که داره به زندانیان سیاسی میاره هشدار دهنده است و مهمه. این در واقع حمله به اعتراضات ما مردمه، حمله به اعتراضات کارگرانه. همین داره به نظر من باید با یک کارترال جهانی بیایم میدون مقابل این سرکوبگری رو بیستیم. زندانیان سیاسی بند 350 الان به حمایت فوری ما احتیاج دارن. گسترده و سراسری به حمایت زندانیان سیاسی بلند شیم، همراه با خانواده‌هاش مقابل در زندان اوین جمع بشیم، حمله به زندانیان سیاسی تو اوین رو محکوم کنیم، فشار بیاریم که زندانیانی که منتقل شدن به انفرادی 240 فورا برگردونده بشن، خواهان آزادی فوری همه زندانیان سیاسی، کارگران زندانی بشیم، به ویژه روز جهانی کارگر در پیشه و باید تنین بیاندازه، شعار زندانی سیاسی آزاد باید گردد و در دیوار پر از شعار کنیم، به هر شکلی که میتونیم به حمایت از این زندانیان بشتابیم. و از جمله تو کانال جدید انتظار هست که بیشترین حمایت ها رو از جانب مردم ببینیم. به هر حال لازم دیدم این خبر رو خیلی خیلی در همین وقت پایان برنامه به اطلاع شما و بینندگان عزیز برسونم. بله به موقع اومدید، گفتید شلا دانشور موضوع بسیار مهمی هست و خوبی کانال جدید اینه فوراً
داغ‌ترین خبرها به مهمترین خبرها رو منعکس میکنه و از مردم میخواد که بیاری بقیه اجتماع بپیوندن یا بشتابند. خیلی ممنون از اینکه تو برنامه تو این اومدین خبر رو دادید. مرسی. متشکرم. ممنون. بله، هر یه بازتاب همین یورش به زندان ها بازم خود ضعف جمهوری اسلامیه. اول ماه می روز جهانی کارگر در پیش و ترس حکومت از اعتراضات گسترده علیه گرانی، علیه فقر و علیه دیکتاتوری و علیه همه چی میخواد ضرب و شست نشون بده و جامعه رو به اصطلاح به قول خودش مرعوب بکنه. و یکی از جاهایی که همیشه جمهوری اسلامی میخواد از اونجا جامعه رو به ترسون، زندانی سیاسی است و زندان ها است، ولی جوابش رو خود زندانی ها بهتر از هر که به این حکومت میدن. شما رو خطید، بفرمایید عزیزم. شما رو خطید، صداتون پخش میشه. شما صداتون پخش میشه، صحبت کنید. بله، ایشون احتمالاً صدامو نمیشنیدن. کل جامعه، کل ایران هر کسی که تو اون مملکت زندگی میکنه، بخش وسیع و 99% اون جامعه این سیستم، این قضات، این فقر، این نابرابری رو نمیخوان و ترس حکومت و مشکل حکومت از همینجا شروع میشه. شما رو خطید عزیزم. شما قطع شدن ایشون. بله، و کاری که دوستایی اومدن صحبت کردن، گفتن که چه کار کنیم، راه چیه، چطور مبارزه کنیم، چطور علیه اینا. من فقط یک چیزی ببینید، خیلی ها اومدن گفتن که ما سرنگونی میخوایم، گفتن جمهوری اسلامی باید سرنگون بشه. من سوالم از شما بیننده اینه که درست شما سرنگونی میخواین، ولی جایی که ادامه جامعه که سرنگونی میخواد، آدمایی که سرنگونی رو میخوان و به درست میخوان و معلوم از ته دلشون میخوان، اولین سوالم اینه که اگه تو محلتون جمهوری اسلامی میخواد یکی رو اعدام بکنه، تو محلتون، تو کوچه‌تون، تو شهرتون میرید مقابله کنید؟ میرید وایستید و نذارید؟ اگه میخوان پول آب 10 برابر بکنن، اگه میخوان پول برق 10 برابر بکنن؟ اما خانوم ها آزادی کامل نداریم و برای هر چیز بی خود و بی جهت جوان ها رو اعدام میکنن. یعنی اصلا حق بودن تو ایران انجام نمیشه. خیلی ممنون. بله، از کجا زنگ میزنید میتونم بپرسم؟ از ایران زنگ. الو. بله، ایشون صدای ایشون خیلی فوراً اومدن صحبت خودشونو کردن. من سوالم اینه، آیا حق نیست وقتی اول ماه مه روز جهانی کارگر در پیشه، جامعه‌ای که دوستایی که میان فراخوان میدن و به درست فراخوان سرنگونی جمهوری اسلامی رو میدن و از ما میگن چه کار بکنین، از ما میخوان و از ما رهنمود میخوان، از حزب کمونیست کارگری میخوان، از کانال جدید میخوان. من سوالم اینه که اولین قدمش آیا درست این نیست شما در محلتون متحد بشین؟ شما در محلتون یک خواست داشته باشید؟ شما در محلتون علیه مجازات اعدام باشید؟ شما در محلتون، در کوچه‌تون، تو کارخونه‌تون، تو محل درستون، هر کجایی که جمعی زندگی می‌کنید بگید ما نمی‌پذیریم بربریت که تو قوانین اسلامی هست، تو دادگاه هست، اعتراض جمعی می‌کنیم. حق این نیست ما حجاب اجباری و اسلامی رو ملغا اعلام بکنیم، اعلام بکنیم تو محلمون، تو کوچه‌مون، تو جایی که قدرت با ما هست، تو جایی که ما جمعیم، تو جایی که قدرت مردم، ما مردم متحد باشیم، با هم باشیم، یک صدا باشیم و بگیم حجاب اسلامی ملغا و بی حجاب میایم تو خیابون. قدرت ما از اینجا هست، وحشت جمهوری اسلامی از اینجا هست، همه عقب نشینی هایی که تا الان به جمهوری اسلامی تحمیل کردیم از اتحاد ما هست، از قدرت ما هست. ما به سادگی جمهوری اسلامی رو عقب نروندیم. جمهوری اسلامی به خاطر رؤوف بودن و به خاطر دل رحم بودنش نیست که هی بیشتر و بیشتر از قوانین اسلامی عقب نشست. روزایی بود که اینا اعدام میکردن و اسامی رو تو تلویزیون و تو رادیوها، تو روزنامه‌ها اعلام میکردند
و هرچه زندانی اعدام شده هرچی معروفتر بود و هرچی سرشناستر بود، اینا با دبدبه و کبکبه بیشتری اسمشو مطرح میکردن و قدر قدرتی خودشون اعلام میکردن و میگفتن ببینید ما چه کار میکنیم، چقدر میکشیم و چقدر میزنیم و چجوری زندانها رو پاکسازی میکنیم. این جمهوری اسلامی رو، این حکومت رو ما به جایی رسوندیم، اونقدر عقبش روندیم که مجبور شکنجهگر خودش رو براش دادگاه فرمایشی بذاره. کسی که ستار بهشتی رو اعدام کشته زیر شکنجه، ستار بهشتی رو زیر شکنجه، زیر مشت، زیر باتوم کشتن، الان مجبور براش دادگاه فرمایشی کذایی بذاره و بگه قتل شبه عمد بوده و این آقای شکنجهگر از قصد اونو نکشته. کی جمهوری اسلامی این کارا رو میکرد؟ افتخار میکرد که سران انقلابی رو تو مملکت یکی یکی رو داره اعدام میکنه. امروز به جایی رسوندیم ما مردم این حکومت که مجبور بیاد از این کارا بکنه، اون مامورش حتی تنبیه بکنه. این قدرت ما هست. ما اگه کاری کردیم، حکومت اسلامی میگه سنگسار و علم به خاطر مساله مملکت و دینی و فلانی بسیار اجالتاً سنگسار نمی کنیم، به خاطر اینکه ما نذاشتیم جمهوری اسلامی این کارو بکنه، به خاطر اینکه هم با این حال که اینقدر به ما فقر و فلاکت و نابرابری و ستم و ظلم به ما تحمیل کرد، علی رغم اینا ما مردم با هم متحدیم، علی رغم این ما صدای ریحانه هستیم، علی رغم این ما وقتی یک مادر توی نور کسی که جرم کرده و کسی که قتل صورت داده رو میبخشه، تمام جامعه به جوش میاد و انسانیت یک بار دیگه قدرت میگیره و یک بار دیگه شاداب میشه. ما جمهوری اسلامی رو تو همه این مبارزاتمون، تو همه این حرکت‌های کوچک و به اصطلاح سادمون به چالش میکشیم جمهوری اسلامی رو. همه اینا باید به جویباری تبدیل بشه که بعداً حکومت اسلامی رو سرنگون کنیم، به زیر بکشیم. و همه این انسانیت ها، نخواستن اعدام، نخواستن شکنجه، نخواستن وزارت اطلاعات، نخواستن ظلم، نخواستن دیکتاتوری و نمیدونم فقر و اینا رو به قانون اون مملکت باید تبدیل کنیم. خودمون حاکم باشیم بر زندگی خودمون. اونجا هست که جامعه میتونه خوشبخت باشه. اونجا هست که کودکان کار وجود ندارن. بچه های 7-8 ساله 10 ساله قرار نیست تو خیابون ها عمرشون تلف بشه که گل بفروشن، که نمیدونم واکس بزنن، که کاغذ کلینکس اینا بفروشن. ما جامعه رو باید از همین امروز بسازیم. ما کل جامعه رو باید از همین امروز سنگ بنای عدالت، آزادی خواهی و برابری طلبی رو بذاریم. و شما مردم علی رغم همه سختی هایی که به شما تحمیل کردند، بله، شما گفتید ما قوانین اسلامی نمیخوایم، شما گفتید ما حکومت مذهبی نمیخوایم، شما گفتید ما نابرابری نمیخوایم. دوستان عزیز، وقت برنامه اینجا به پایان میرسه. خیلی خوشحالم که با شما بودم. تا برنامه دیگه براتون بهترین ها رو آرزو میکنم.